برای همه مرحومین، مؤمنین و مؤمنات، مرحومین جمع حاضر، علما، شهدایی که برای ترویج حسینیت قربانی‌ها دادن، تمام از اونا محسنای از ما هستند. برای از اون مؤمنین مؤمنات که تا سالهای قبل منی ازی عزاداری ها و مجلس ها شرکت مکردن و ایرنگ حسینیت را اونا زنده میشتن، اما این سال در قید حیات نیستن، گرچه پوچینانیه لیکن یاد از اونا باشه منی ازی مجلس ها. و همچنین برای مرحومین جمع حاضر الفاتحه مع الصلوات. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يحصي ثناءه إلا هو. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون. فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته. والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين سيما خاتمهم وأفضلهم أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين سيما بقية الله في العالمين. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. واللعنة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. صلوات بخير. اللهم صل على محمد وآل محمد. ذکر مجلس ازا از زیاد مونره و شرکت از مو فقط قدم های جسمانی نباشه بلکه قدم های قلبی هم باشه. این شرکت بسیار زیباست. اونایی که قدم های قلب خواهم منی مجلس های ازامین اونا خوب استقبال میشن. این مهم است. شرکت مو قلب مو باشه. مو شاید بسیاری مو سالهای سال طرف قلب و دل خو توجه نداده. این قلب و دل مو گنگا شده. زبان مو خوب ذکر خدا را انجام میده، نماز را مو خوب کد زبان خو میخانی، دیگر ذکرها را از زبان خو خوب ادا منی، لیکن قلب مو گنگا شده. قلب مو گپ نمیزنه و وقتی که قلب گپ نزنه ذکر زنده نیه، تاثیر نداره. عرض کردم که قلب واقعا یک عظیم معجزه خدایه. قلب انسانا
اگر مو بر خلق و توجه بیدی و چنان که اهل بیت گفتن مو قلبهای خورا دلهای خورا تعمیر کنی اینا را تربیت کنی قلب مو میتنا اشیاء را زنده کنی قلب مو مولای کائنات کدمزی سوره هم مرده را زنده مکن شرمون میتنی آیا او سوره حمد را که مولای مو میخواند کدازی سوره حمد که مو میخوانی منی زیر و زبر گو لفظی کم زیادتی داره یک ذرم فرق نیه این مو سوره حمد را که مو میخوانی بی اینی کدمزی زیر و زبر مولای مو میخواند شر او مرده را زنده مکد سوره حمد چی و سوره حمد از مو حتی توجه خود مرم در جای اشتنه نیدن وجه چی بود؟ خود اهل بیت جواب دادن چون که اونجی قلب بود که حمد را میخواند فقط زبان نبود از مو چیه؟ مو فقط زبان بود مو قلب مو خیلی مورد غفلت قرار گرفتن خیلی قلبای مو مرده خیلی مو دالینیه گرفتن قلب مو در که منی دینداری کار نمیده منی عبادتها کار نمیده امور انگایم ای قلبهای مو منی رشته های اجتماعی هم مرده غریب کار نم احساسای مو از دست خوددیم تیاری برای ناراض شدو بالکل تیاری مردم برای جنگ کدو دیدین تیاره از دوستی متنفره فرار مونه بسیاری موی محالتی معاشره درون تیار یعنی بسیاری رشته دارا را کمین کرنی چون پیش از مو قصه زیاد مایزی بابت مگم بسیاری خدا دور ویلا قصه طلاق مایا صدها دا نمانیم زی گذشته سالها صدها طلاق قصه شنده ایمی تا دیگه بسیار مسائل خانوادگی مسائل سر ایرس و دیگه بدبختیان که وقتی اونا رو گوش نمیگن اینا برای جنگ تیار هستن شوق جنگ منیم و زیاده شوق دور شدو شوق لکدو چی هم دلها بیخی مرده حال چی خراب امزوی دل دا یاد امام هم نیه امام مو دا پرده غیبت ہے لیکن چند نا دلها تنگ موشا واقعا گئی مو سوچ کنی چند دفع دل مو واقعا برای امام مو تنگ شده اگر نشده ای واقعا رسمی شیعگیه همین ثبوتی شیعگیه که تو در زندگی یک دفعه دل تو برای امام وقت تو تنگ نشد در ذهن خود در خیالات تو تمام قبول دارن که مو امامی 12 در یک روز بخیر ظهور چی موشه وره لکتو گب از دل بود دل تو چند دفعه برای زو امام تنگ شده نشده بسیار کمانات کس جایزی خود کو بگیره مو دیگار جج نکنی خود پرتوق کنی قرآن مگه بل الانسان علی نفسه بصیره هر کس خود کو بهتر میشناسه تو خیلی چند دفعه واقعا دل مو برای امام تنگ شده اینی چیزایی که برادر امور در فکر میندازه کم کم در فکر احیای قلب خوب باشی در فکر زنده کردن قلب باشی خدا گواهی اگر دل مو در گفتن باید خیلی چیزا عوض میشه این جوانای مو که بعضی هایشی از نماز فرار منن از دیگه عبادتا فرار منن چون که دل چینانی اگر دل چینا یک دفعه منی نماز گفتو رو شروع کنه اینا عاشقترین آدم ها برای نماز شروع میشن جور میشن ما باور منه چون مو بسیاری هم دیدین او خیلی اونایی که او طرفای او رفته خیلی هایشی چینا خراب هم شده در یک سفرهایی که ما در اونجی بودم دیگه قبل از رفتن ما یک از جوانا خبر شده بود که ما اونجی هم دنیم در شهر از اونا دیگه او یک ماه پیش اصرار مکد که این دفعه ما دی خانی از ما استیف تو باشه او تنهی که منی یک فلیت میشیشت استودنت هم بود تنهی که میشیشت اصرار داشت که ما اونجی خانی از او استیف هم مای روزه کسی جو دفعه ما برای مای روزه رای بود خیلی اصرار کرد همیشه منی مجلس هم مو رفت ما سلام دعا بود ما افتون باشه موری خانی ازی
دیگه ما وقتی او دیدم واقعا او تر جایی که برای زو هر گناه میستی او خورده آسان المهم چی شکر خوبه چون من یک معاشره شرم یک دیگه مور از بسیاری گناه ها دور میده. اگر یاد خدا دور نیله نگاه های یک دیگه مو دور ضرور میده. ممکنه لگه این کار رکدم فلانی میگرنه و رسوایی میشه. لیکن اون چی بسیاری تر علاقه که هیچ نه ازره نه شیعه نه مسلمان هر کسار بدبختی را انجام میده هیچ مشکل نداره. این بچه در اون تر علاقه زندگی میکنه فلیت تنه. لیکن خدا گواهی ما بیخی اور که دیدم تعجب کردم دو تا جایی پر از گناه که بریش آسان هر بدبختی هر گناه بریش آسان کس تو غم نمونه هیچ مشکل هم نداره. لیکن او بچه نماز شب چی نیست نبوده. واقعا چی؟ او تر یک جوان بود که نماز شب چی اونجی نیست نبود. ما خدایا بنده های عاشق تو در جای پیدا میشه. باور آدم نما اینجی نماز خود بخوان. دیگه او نماز شب خود چقدر دا عاشقانه چقدر دا قراری یار عمل را انجام میدادن. بیخی ما که میگوید و واقعا کیف میکردم. بیخی خود ما گفتم که بیا این زیاد بگر اینی رنگ آدم نماز را میخوان. باز اتفاقا اون سال مولانا جان علی شاه کاظمی آمد برای تبلیغ اونجی. باز اون آمد منی امزو خانم و دو حاجی آقا یک دانه او جوان بود. البته روز سیم دیگر دوستا جوانا زیاد نیمان. دیگر تو خیلی وقتی که گب برای چی میگو وقتی که دیل یک جوان دیلش ذکر خدا را مده چقدر زیبام ده. هر جایی که باشه او جایی که مومگی شاید شد نداشته باشه اونجی چرا؟ چون که دل چی کار کنه. دل از موگه ای ذکرار کنه ای ذکرار سر خور پیدا منه ای ذکر آرامیش هم میده. مو وقتی که پریشان باشی قرآن موگه الا بذکر الله تطمئن القلوب که وقتی دا اضطراب بودین وقتی که دا پریشانی گرفتار بودین وقتی که دا غم مبتلا بودین یاد خدا را کنین شما را آرامیش میده سکون میده. مور شما دا وقتی مشکلات وقتی اضطراب وقتی دیپریشن یا الله بگی دل مور آرامیش نمیده. بسیاری اطوالم کرده چری داره مگه آیت قرآن داره و مگه که الا بذکر الله تطمئن القلوب. ما وقتی مشکلات وقتی یا الله مگم یا دیگر ذکرار اصلا دل مور آرامیش نمیده. بس در جواب از اون آفتم عزیزم بالکل صحیح نہیں چون کہ تو زبان تو ذکر خدا را مگا قلب تو نمگا. خدا چیز گفتا قلوب را ورده دیگر تطمئن القلوب قلب ذکر خدا را کنه تاکی دا آرامیش برسه. مو قلب مو نمونه خیلی مو دا بحرانی حالت گرفتار است. بسیاری زن و شوهران منی طلاقی کرتا گرفتار شده. یک مو طلاقی قانونی داره که آدم دا عدالت موره از نظر شرعی طلاق میشه جدا میشه و بو باز کمتره. یک دیگه طلاق ایموشنل دیورس یعنی آدم جذباتی طلاق میده زن و شوهر. این منی معاشره مو بسیار فراوان شده چون که مو مسار گوش منی دیل منی مینگرنی کی زیاد شده. منی ایموشنل دیورس چیه؟ زن و شوهر که دیگه خود دوست نیه همون در با هم زندگی تیر مونن سر یک دسترخوان گاهی نان مخصوصا مثل دوستان نیه. او در کی دو دوست باشه او در کی واقعا مثل دوست منیز اونا پیار و محبت باشه همدلی باشه همدردی باشه خوش اخلاقی باشه خوب بوگی خوب گوشکو نیه این چیزا. این چیه علامتای مرگ دل است که معاشره مو در روی فیس مونه. از این خاطره که ارشاو اینجی تاکید مونم که باید مو اگر مو دلهای خود اگر مو زنده نگردی خیلی حال مو خراب میشه. دلی که زنده باشه او پیش مشکلات بسیار بیسی کووری استه میشه. خیلی قدرت داره دل انسان. لیکن دلا که مرده باشه در ریزه مسئله ناراض در ریزه گبا ناجور بیخی مذاق جور میشه. دیگه مو نیاز داری. لہذا ای سلسله را که امام علیه السلام برگزار کرده و ای را دعوت هم خود امام مورده
عصر عاشورا خود امام حسین مورا دعوت دادا اولنا خدمت گزاری زی مجلسا زینب کبرا سلام اللہ علیہ اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اولا خدمت گزار جانمو ماشاءاللہ خدمت گزارا دا ہر امام بارہ مسجد زیاد خدمت گزارا درے. اولا خدمت گزار مجلس ازاد کی بود زینب کبرا دا شام دا چی سختیا دا چی غم مصیبتہ دا چی نیچی زبانہ بی بی مجلس برگزار کرد. لیکن دعوت امام حسین دا دعوت کئی فائدہ نہیں دا وقتی کی تو قدمهای قلب خوبایی کم اینی ریاد بگیریم کم کوشش میں خیال موچون که پختہ عادت موجوده خیلی برای من سخت چند شاو و گفته راییم شاید چند ماه باید بگم تاکہ کم کم اثر کنه چون خیلی دیدین ام سیمیج کی تازه میری نرم اثار شیپ کی بیدیش داده میتنی لیکن یک دو گنٹه کیشی و سنگ جو والمو دا یک کم بیش دا موضوع فیضم دی. لیکن برادر خار باور کے معاشرے میں بسیار خراب شده رہی. اگر مو دا فکر ازی قلبهای خو نشدی اگر موی قلبهای خورا کدیاد امام حسین نرم نکدی منی ازی احساسات رنوردی ایموشنز رنوردی رشته های مو روز نموشه اولادهای مو بززمو نموشه. چرا اولادهای روز فرار سیاغی شده هر مادر پدر درو گیلم نار زر گلی کوچک تیر میشه در جایی که روزا مجلس میخوان حتما دوسیه دانه مادر موگه که حاجی آقا بری منبر بگی می بچه می جوانا می دخترای مو خیلی بدتمیز شدن بسیار زیاد موگن باز زیادی کگده میرن خود چریدر شده اصلا تو باید نیش توش کنی چون که دلهای ازنا سخت شدن مادر پدر کاری نگده که دیلی اولاد کده زو باشه اولاد از زو فراریه. دیکھیے عجیب صورتحال ہے کہ بعضی چیزاں شاید ہم گفتہ نہیں میتن از وقتی کہ بعضی اولادائیں کہ بدتمیز شدن بے ادب شدن دیگه مو تنا نسخه‌ای که میتن دل از مورا نرم کنه دل مرده مورا زنده کنه اینمی ازاداریه که امام علیه السلام لطف کرده که مورا شریک غم کو کنه. بسیار کٹا انسان بسیار کلان انسان امام مور موقع دا شریک غم مشوتا کی منی زو کشتی نجات داخل شدی پر شرط چه زیاد شد نرا کوشش کی میتنی کم توجه میخواه کم از خود امام حسین انسان مدد بخواه اکثر تو باشا و کمادین بجای قدمهای جسمانی بالونی که قدمهای قلبی رم بال کم توجه کن میتن زبار بس تو شرکت تو چیزی باموشن اونو وقت کی طور واقعیتاً ویلکم مونه واقعیتاً معصومی شر تو کل قلب کم دی او قلب دا کار داره جنگی حق و باطل جنگی خدا و شیطان جنگی یزید و امام حسین سری قلب ها هستا جنگی سوشل میڈیا امروز چیه دا دیستو دا مفت برای دو چیز کی بیلیان ها خرچ میشن دا دیست از مفت دا دیگم سوشل میڈیا شخص کی اپس داره خود چرا اون میخواه دل طور بگن دل از تو دیگه مو او رنگه بایی که واقعا امام را راضی کنه ذکری داخل شدن در مجلس هر شاوموگی کوشش کنی که این ذکر را چند دفعه دل مو بگن در خیال و کنال تو که تمام مو تصور کنی امیجین کنی که امام مورد واقعا دست عاشورا دا سخترین نموحات عاشورا که امام تنها بود او خدانم قدرتی جسمانی نمانده بود که امام بری پایای خیلی ساده شد لیکن وقت مو استور یاد کرد و طلب کرد اینجی ای جای احساس است برادر جوان احساس کنی که امام مورد اولم ها طلب کرد تجسم کنی رزین خود ونال سوچ کنی که یبن رسول اللہ مولائی معین ما مال تو دو سکتی لبیک یا حسین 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 لبیک یا زینب لبیک یا زینب
لبیک یا زینب. بر محمد والے بیت محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. این تزدیل کو کیمو نعربیزنی ایزی کدبلی هم دیل از مو زنده موشن دیلی چند مومینی دیگر خیلی ذکر بابرکت است. همینجا شما یک درخواست منم که پیش باین دیگه بس تاخیری مجلس دوباره زحمت نمیدیم. یک صلوات خانده کم پیش باین. برای شفای امراض و مریضای که التماس دعا گفتن، برای شفای زنا، شفای مریضای خودون شما اگر مریض دارین برای همه زنا صلوات بلندتر بید. اللهم صل علی محمد وآل محمد. و برای زیکی زاداری دیل از مور زنده کنه و دیل مو که زنده شد امام دلهای مو از مو خوش شونه صلواتی بلندتر بخانه. اللهم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجه. پس دیل یک معجزه است و شیطان چون که استادی فرشته ها منده بود او قدرت دیل انسان را شناخت فهمید و فهمید که خدا چرا در اون موقع که آدم را سجده کی و نه فقط آدم را بلکه بنی آدم را تا قیامت سجده کی. عرض کردم که او سجده ختم نشده تر خیال نکن اگو چند هزار سال پیش بوده باز او سجده کستیش ختم سجده تاوال ایجابی هر دل کی پرفکت شونه او مسجود ملائکه موشه. این قانون خدا است در عالم ملکوت برای تمام این فرصت برای تمام مواز است. وقتی که خدا گفت سجده کو شیطان فهمید که یک ظاهری سجده نیه بلکه منیزی سجده اقرار است. دیدیم مو قبول که اونی سرخو تامونی اگو که حکم میده مو مگی چشم یک سرخو خمون یعنی که ما اقرار کردم اکسپت کردم. شیطان گفت ما یک حقیق را قبول نمیتن ما هزارها 6000 سال عبادت کردم خیلی ددان آسان 6000 سال کنتینیو عبادت بغیر خواب و استراحت ما عبادت کردم بسیار مدارج را بسیار مقامات را ما بسیار مراتب را تیر کردم رسیدم. او بغاوت کرد کلام ری خدا بغاوت کرد خدای ما قبول ندارم میره. خدا گفت وقتی تا که توی امر خدا را قبول نمونی رجیم موشی. ای که خدا شیطان را رجیم گفته مخصوص شیطان نیه هر گناهگار که امر خدا را تسلیم نمونه رجیم موشه. چون خدا میگه تو برای علم از ما اعتماد نداری برای حکمت ما اعتماد نداری زو گوش نم نگاه مرا موضوعین برای کم و بیش برای علمی دکترا اعتماد داریمو خود تو تاویلی دکترا مثلا اگر بگه تو باید سرجری تو شونه اپریشن تو شونه مو مگید جسم خور تاویل چی میگی مور بیوش کنه هرچی اپریشن کرنیه کنه چرا؟ مو برای علم ازو اعتماد مونی دیده مرمین ما اپریشن شمور کن پیسا میگم شمور دکترا خودیس میگه ما شمور میلین اپریشن کن نمید چرا؟ تو مگی تو مهارت چی نداری علم چی نداری دکتر چون علم چی داره پریکتیس کرده زحمت کشیده اور میلی پس برای علم چی چون که اعتماد مونی میلی شده بلکه فیسم میلی شده. خدا مگه وقتی که یک گناهگار چی او شیطان باشه یا پیروکار شیطان باشه وقتی که او یک امر مر تسلیم نمونه در زبان بی زبانی چی مگه خدای ما برای علم از تو اعتماد ندارم ما برای حکمت از تو اعتماد ندارم ما از تو که بهتر مفهمم بالکل عین لوجیکی شیطان چی گفت؟ خدا گفت آدم را سجده کن شیطان گفت انا خیر منه این الفاظ شیطان من قرآن گفت خدای ما بهتر مفهمم تو در اون مگی آدم بهتره ما مگم که خود از ما بهتر است.
این لوجیک فقط از شیطان نیه، از هر آدمی گناهگار است. آدم آخند آسانی کار نکرد. خب او بارال که خدا بغاوت کرد و خدای ما امر از تو تسلیم ندارم، رجیم شد از بارگاه خدا، از او جای مقام قرب خارج شد. بارال اجر و پاداش خواست برای خود که خدای ما ای خواست که عبادت تر کدوم، ای خواست که ما اطاعت از تر کدوم، اجر چی بدهیم. خدا گفت اجر چی میخوایی؟ بازم این معلوم بجای که در اجر از او گو بیش میخواست گو چی، بازم تو دشمنی از مو از تر خواست، دشمنی از مور خواست دیگه. گفت مرو خواست طاقت بیدی که ما بیتن برای ازی بنی آدم تسلط پیدا کن. خدا گفت ما تا مرحله خیال از اینا میلو. شیطان گفت باشه می خیال از اینا پیش مبایه، ما اینا را غلام کجور مونم، اینا تابع از تو نموشه، تابع از ما موشه. برنامه خودت، پروگرام خودت که ما در چی طریقه کار رمونی در از موست امروز زیاد میکنه. که شیطان پورا پلانینگ خودت، پورا استراتژی خودت، پورا رود میپ ردت که ما از کدام راه در کدام طریقه حمله ور میشم و قلب وزیر اغوام دو قدم شده و دو طریقه شبهای گذشته عرض کردم برای شما. سیمنا را گفت که خدایا و ان ایمانهم، و خدای ما از دست راست برای زنا حمله ور میشم. و ایمان پنجم و تفسیر چی گفتی که شیطان از دست راست حمله ور میشه، خبریم چی کار منه؟ اول خو از رو برو حمله منه. سنگین ترین حمله شیطان چیه؟ از رو بروه، از سخت ترین حمله چیه که یعنی کاری منه که تو آخرت را فراموش کنی، مرگ را فراموش کنی، قبر را فراموش کنی، برزخ را فراموش کنی، تنهایی رو فراموش کنی. یک روز ما تمام چیزا رو میگن لیکن یک چیز از تو نیه، خیلی درد در اینا را ازالی فراموش دلجی من نمیله که تو از خود کو پیش برای خدایی کنی. لیک تو نمیله تو یک روز ما تو تمام چیزای خو میگن، گاڑی خورا، کالای خورا، موبایل خورا، پیسه خورا، تمام چیزای خو میگن لیکن یک چیز از تو نیه، از دیگر شده بود. درد داره دیگه. تو 10,000 روپیت مگو دا زور بگیره نمیلیشید مگو بیا بوری دیری معلوم کنی نمی کارم. یک روزی مایه که تمام چیزای تو سوا شیطانم تمام چی روی دوری تو مایه لیکن یک چیز شفتونیه دیگه همون ایک تقسیم کنه. درد داره یا نداره؟ کوئی درد داره کاری نکنی موندی کالای که از خود پیش رایی کنی، همی خرمندی نیه که از خود تو پیش رایی کنی در عالم برزخ. خدا لطف کرده مور یک موقع داده که ما تو میل اگران انفاق کو سامانه که خود پیش برای خدا برزخ رایی مو نمونیشانه چون فراموش کرده. شیطان موینی سنگین ترین هم ده ای تا آدم هرچی ده درسا بایا مجلسا بایا ای ماتماغ نئی اهل معرفت نموشه چون که معرفت برای انزی اولنا زینا خواهیم. باز ما شکار نم از کشتی سرشی املامون، از کشتی سری املامون یعنی چی؟ یعنی تشویق منم که جنگ تو ده کار داره برایش دراما جور منم خیالات که جنگ کوئی را ای ده فکر جمع کدو ده هیرس ده حساب کدو ایر مبتلاون می حساب منا خوش مشا این رنگ ده ایش خزی کنارا تفصیل چی گفتم شبایی قبل باز مگماز دستی راس هم لوار مشم که امام پنجم مگا خبر داریم چکارنا وقت از دستی راس یعنی سیمنا قدم شیطان او چکارنا دین تر تباه منا دین تر بنیادایش ختم منا. وقتی دین بنیادایش ختم شد دیگه تو دیندار نموشی. بنیادای دین برای دو چیز قایم. شیطان خبر داره یا علم کم نداره. یک بنیاد دین برای اعتقادات قایم است، برای افکار موقیده داره دیگه بیلیف داره مو که فکر مو در ذریعه استدلال باید مثلا مو عقیده داره که یک خدای وحده و لا شریک وجود داره. او خدا عادل است، او خدا برای هدایت از مو، برای بهتری از مو، برای زندگی زیبای از مو یک پیامبر رای کرده عقیده نبوت. وقتی پیامبر از دنیا رفت در جای کو یک امام معصوم رایش که کاری هدایت را میتر پیش ببره. این شد عقیده امامت و آخر چی مو بر میگردی
طرف قبر، طرف برزخ و قیامت که اوشنا عقیده ما اینا چیه؟ عقیده ماست. شیطان خبره که دین برای اینزی عقیده ها قایم است. لازم چکار مونه؟ امام علیه السلام مگه شیطان خبره دین برای دو پایه است. یک پایه شی اعتقادات است، پایه دوم شی اعمال است. مو دین مو اعمال گفته که وقت میخوای دل خرابات کنی اهل نماز باش، کد نماز خاطی در خانه خوش اخلاق هم باش، در خانه خوش اخلاق باش، خوب همسایه باش برای همسایه خوب رشته دار باش برای رشته دارای خوب وقتی سر کار موری حلال خور باش او چیز که دیوچی تیه و صحیح انجام دین کو کامل ہے. دین صرف نماز و روزه نیه، دین تمام امور زندگی گرفته که در جای تو باید که ایماندار باشی، کاری کنی که خدا از او راضی است و برای بشر بهتر است. شیطان پس خبر دین برای افکار قایم است و برای اعمال قایم است. شیطان گفت ما خدای کاری نونم که عمل از اینام سست شونه متزلزل شونه، ای عمل شنا پای عمل شنا برباد شونه و کاری نونم که فکر از اینام عقیده شنا متزلزل شونه. وقتی ای دو پایه پرید دین برباد میشه، نابود میشه. بس نام از امام حسن حسین زینب فاطمه نام چی، لیکن منی کرتوتای خو ای کدگو هندو عیسائی هیچ فرق نم، صرف نام چی چیه، نام چی فرقه گو شکل چی فرق کریکتر چی اون موجود. دین را ما اینی رنگا تبام ای کلانترین سیمنا کاری شیطان است، سیمنا قدم شیه، سیمنا واری شیطان است برای ازی که دل مور بگره. چون وقتی مو دل مو از دین دور شد و سو هر بدبختی هر فساد را از شیطانت را انجام میده و شیطان ما یعنی کار نمون خدای کار نمون که عقیده ازی سست شونه. عقیده از ما بنیاد چی برای چی قایمه؟ آغاز چی از خدا موشه دیگه، آغازی دین از چی موشه؟ از عقیده خدا که خدا وجود داره. او خدایی که دیده نموشه از چی، او خدایی که ٹچ نمیدنی که دست کو، او خدایی که ٹیسٹ نمیدنی که زبان کو، او خدایی که بینی خود بوی نمیدنی، او خدایی که از گوشای خود شنیده نمیدنی، لیکن او وجود داره و چنانی وجود داره، چنانی وجود از او قویه که اگر آدم عقل خدا کار بگیره مفهمه که خدا است، دیگر چیزا معلومی است یعنی واقعی خدا وجودش بسیار بسیار قوی است، بسیار. لیکن وقتی عقل خو رفته باشه خدا را نمیگه. وقتی آدم در کلاس حس مانده باشه تو که اولادها را دیدین تمام بسیاری پدرها اینجا ششتن، خواهران بسیاری مادرها ششتن. او جوانایی که مادر پدر نیه کم سی کم شاید برارای ریزه خود دیده باشن. آدم که پیدا میشه آدم ایجی حس نداره، عقل خیجم نداره، عقل آدم تاوالی فعال نشده، اکتیو نشده. منی حس چیه؟ اول حس که فعال میشه اکتیو میشه تیست است. آدم شیری مادر میخوره. اول تیست زبان آدم تفلای ریزه فقط در زبان مفهمم زود. تفلای ریزه دیدین هر چیز را دادان خو مبرن، هر چیز را چپلی بیدی چپلی رو مخورم، کپڑا بیدی کپڑا رو دادان خو، هر چیز را دادان خو. اگر آتیش باشه، اگر آو باشه، هر چیز را دادان چرا؟ چون او انوس دیسشی اکتیو نشده. او نمیتونه بفهمه که آدم بعضی اجزا که دیست هم فهمیده میتونه. او تابالی روش نگره. او تابالی نفهم آدم در دیدنم اشیاء را میشناسه. انان مو بسیار چیزا لازمیه بینگرنیم که دیدی میشناسه، اینی رنگه، اینی شیب داره. او انوس چیمای خود باور نداره، طفلی معصوم. هم تو هر چیز را چکار نه در زبان خون چون تابالی می اکتیو شده. تا یک سالگی باز آیسته آیسته دیستایش اکتیو میشه. از او بعد او طفل مفهمه که آدم بغیر زبان خود که دیست خون میتونه که مختلف چیزا را بشناسه. تاوبال مونه، اگو چیز خلاصه یخ است، گرم است. باز این مرحله دیدین مادر پدر بهتر دیاد چی باشه. در این مرحله باز طفل چکار نه هر چیز را دیست نیست.
اکثر اولادان دیدیم دیسای خودار دادن دا استری شرط چونو دا استری دا که نو هر چیز خیال نده دیستدو آدم فهمیده میتن تابالی اینیتی چیم را نفهمیده اینیتی چیم این خلاصه میچه تدریجاً 2 ساله 3 ساله که موشه ایستا ایستا بویش اکتیف موشه مفهم آدم باز چیزدار دا ذری بوی کدو میتن بیشناسن مفهم آدم باز چیزدار کد گوش کدو خلاصه او طفل که 5-6 ساله موشه تا 5 سالگی تمام و مو 5 سنس از او اکتیو موشه مو 5 سنس در از نظر مادی شنیدن خلاصه بویدن تست کردن دیست کردن تچ کردن و دیدن تا 5 سالگی را تمام احساسات از او اکتیو موشه از او بعد چند سال میخواه تا 9-10 سالگی کم کم عقل از او اکتیو موشه لیکن مسئله چیه؟ که مو اکثر از مو دم دو مرحله حس مومی جسم مو کلام شده رہیه 20 ساله شده 30 ساله 40-50 ساله 70 ساله شده هنوز در مرحله حس مانده هنوز باور مو نشده که انسان بعضی چیزا را که در عقل خود فهمیده میکنه بلکه اصل چیزا را آدم که در عقل خود فهمیده میکنه عالمی موبایل ها اشتای توخی مورا امزینجی مجلس شمورا از امریکا کی مردم درو توق مونه تا استرالیا اندونیشیا از ژاپن هم بنده خدا مکمل ژاپن بودم خدا از ژاپن تو اس کجا رسید یک نفر اون از نارت امریکا زونجی خلاصه میسیج شده و مردم تو نه چیه این که هیچ جور شده یا که دوری عقل جور شده در دوری عقل جور شده امیر لیتا کی موزیر ششری مجلس منی لیتا در دوری عقل شده لیکن دانشمنده عقل شنا اکتیو موشه مو بسیاره مو در مرحله حس مونی کلان نموشه بس برای نو سخت موش طور باور کنی یک خدایی است که دیده نمیتنی دیست داده نمیتنی شنیده نمیتنی اور بوی کده نمیتنی تیست نمیتنی که نو است چون که بسیاری مو هنوز در کلاسی ریزه من دیدم دو کلاسی 5 سالگی کتا نشده یا حقیقتا بعضی باکولا البته مو این کام باکولای مو بسیار معتبر اینا دعاهایشی سرمایه موه بعضی دیگه باکولای بیشم رمو اونا گای مور چیز تانه میده جوانا را مگه بچیم این ریشار ما در گرمی سفید نرده در حالی که او در گرمی هی سفید چون کلان نشده شما دیده ما دیدم بنده خدا رشتفید زید کده بچه تو باید که زن خور طلاق بدی وگرنه از موز تو خطا باکولا تو چرا نی دو بنده خدا منی خود سام است هیچ مشکل نداره دختر موگه ما که شوهر فیش پرابلم ندارم شوهر چی موگه ما زن خورازیم باکول دا غول اڑی کده هر چی موگه قرآن نسی بنده خدا چر خانی اگرم رخ مو بسیاری تا طلاقای افسوسناک رمو دیده بتا ما خود مطلاقیش نمی خانم نخانم و نمی خانم کوشش مونم سم بایم وقتی دیدم نمایم مون فیش ولانی موگه جغای خستایم دادیم مو آخری شب میخواندی 10,000 روپیه موتورفیس میدادی ما گفتم 10,000 تو مبارک باشه خوش ندارم جدایی خیلی سخته خانه در او خراب میشه بسیاری بیشتر ما خدا گواهی دیدم مادر در غول اڑی انداخته طلاق هم کده خالی بعض اوقات بچه غریب یرغمال میشه دیگه اینجی مادر ناچاته ہوئی در زوری مادر حالا نی معلوم میشه دیگه کلان نشده تا باید این سرشی سفید شده هنوز امو قصد 5 ساله امو تر زید مونه اولادای ریزه دین زید چینا ایج منطق نداره امو تر زید مونه تو هرچی سمجاو تو سمجاو نیه چون ریزه اونا مفهمه لیکن یارش کلان شده ایخ باید بفهمه لیکن تاوالی دامزوی ستیج منده این رزی خاطر گفتم که مو در فکری رشد خوباشی کلک نیمو که مو خیلی وقتی عمر ما زیاد شده رایه علم ما واقعا زیاد شده رایه عقل ما زیاد شده در حالی که تا تو در 5 سالگی استاپ کرد جسم کلان شده رایه این غلط سهمیه جسم موان نان خورده باری شب و روز همی تا تیب شده باره 10 ساله موشی 20 ساله 30 ساله 50 ساله موشی لیکن در این غلط سهمی گرفتار نشو که عقل تم 40 ساله 50 ساله موشه بسیاری اقلای هنوز 10 ساله منده 15 ساله منده کلان نشده چرا عقل تاکه تو رویش کار نکنی در ذریع غور و فکر و علم و روش نمونه دیگه از این خاطره که بسیاری بس منی عقیده توحید فیل موشن
ماده پرسته علامت شي اینا کې ایتیست اینا چیکار کن اینا منی هیچ دوب شد اینا مگن مو صرف او چیز را مان مونی که تچ بیتنی ورا صرف او چیز را مو تسلیم مونی وجود چیره که بینگر نیست چی مایی که از گوشای مو بیشنن همزو خاطری تا آدم های ایتیست سمشن چون روش نکرده گفتم اینا را جواب زینا نمیدی چیه کلانترین ضربه فکری برای انسان شیطان مغیر از عقیده خدا منحرف وقتی برای خدا عقیده نداشت دیگه امام حسین ماتم نماز روزه تمام یک جایی بیخ شرکنده دیگه یه خدا ریش مانا خدا نبود بس نماز مانا داره بس روزه گریشتو مانا داره بس غریبا را انفاق کدوم ایک تمام چیزا بی مانا همزو شیطان مگه برای از ما شاکت را چیه که ما کاری کنم که اینی جوان برای خدای عقیده نداشته باشه بس باید چیکار کنم میره باید ما اکسسیو بسیار تاکید کنم که تو باید بینگر ایچی رنگ خدایی که معلوم نمیده ایچی رنگ خدایی که دیستاده نمیتنه او چیز که دیستاده نشنه دیدن نشنه او چیز که حس نشنه وجودش نده شبیه جوان همو دارم جذباتی مگن راست مگن هیون منیم دی چیز گرفتار شدو قابل خاندوه گواهی کم در سنگینه در ای جای قابلی دیسکس کدونی نکر شما موگفت و البته بس او چون که یک آدمی فهمیده بوده هیو ممزی را خدا را انکار کرد لیکن گفتای بشر خبر این چکار شد ما که خدا را انکار کردم آخر چی در جای رسیدم که خود خورم باید انکار کرد تو خیلی نجب زیبایی داره آخر چی گفت ما خود خورم باید انکار کرد چون واقعی نموترست بسیار وجود خدای قدر آشکاره که مولای کائنات علی ابن ابی طالب علیه السلام بسیار یک خوبصورت حدیث داره مولای کائنات مو یک کتاب داره در نام توحید شیخ صدوق یک معجزه کتاب است گرچه در که این معجزه کم سنگینه در نام چیه؟ توحید شیخ صدوق نامی کتاب توحید است رایتر از او شیخ صدوق رایتر او منیزو تمام موضوع حدیثه را که درباره عقیده است درباره توحید منیزی کتاب جمع کرده گو 400-500 صفحه باور کن یک معجزه کتاب که آدم تو امامای او گبار 1400 سال پیش گفته که امروز بسیاری او فهمیده نمیتن او قدر فکری بلند است دو زمان جاهلیت که مردم نوشته کردن را بلد نبود دو زمان انسانای پیدا شونه یا گوتر گواهی بلند را بگن که 1400 سال بعد هم انسان بسیار در زحمت و داها سال بعد از خواندن و تمرین کردن باید بفهمه همین کتاب خود چی معجزه نیه و امیر شما بوری منی دیگه فرقه منی مسلمان ها اونا رو بگین یک دنه میرنگا کتاب باید که بزرگای شما میرنگا اقوالی بلند داشته باشه پیدا نمانی این کتاب هست خالمو باید خبر باشی علمی ورسیم و امامای مو چی واقعا چی کتاب ها چی معریف را داره دیگه منی از او یک بسیار زیبا حدیث امام علی علیه السلام است امام موقع که خداوند متعال قدر وجود چی اشکار است که موقع ظاهر فی العقول خدا برای عقل انسان یک قدر آشکارا ظاهر شده بما یرا من علامات تدبیر و منیجمنت عالم را که بینگر نادم خدا وجود چی قدر آشکارا که هیچ عاقل جرأت انکار وجود خدا را نداره هیچ عاقل واقعا ممتد و کسی که او را رفت امی هیوم و امثال ازی شاگردای اینا رای بی خدایی رفت آخر رفت سر مدسنگ می لگه خدا را اگر انکار کنی تو باید در جایی میرسی که وجود خود خورم انکار کنی لیکن شیطان کو خدای ما ازی رامایی کار اینون که وجود خدا را انکار کنی اگر نشد باز ما چی کار منون باز ما این منیزین از این مختلف شکوک و شبهات را میندازم ما جوانم گم برو بیرار حال این پابندیه نماز بخوان بی خشر کو شوی کالای تینی رنگا باشه تا اول شدوی تینی رنگا باشه هر جای پابندی برو آزاد باش برو کیف کو اینی تر در جذبات چون جوان بخین
اگر عقل گفتن شد بسیار دا آسانی منی جذبات هم دا از رای خدا برمش ماتم هم مایا امزی ماتم کی مور منی کمره کمار بازی کی تا زائرین را مو دیدیم متاسفانه یک زمانه کم مو وقت میداشتی بس خلاصه زائرین کی میماد مشد کونا قصه دو 10 سال پیش قصه بس برای ازی دوستایی کی برای ماتم میمادن مشد بس مرفتی بعضی ایش میگم نه زیادتر الحمدلله مومین لیکن بعضی ابو اینجی چای منی حرم ماتم از اونجی منی کمره خراب تاشار گانا اینجیه یعنی چرا چنو تام جذبات دیه یہ عقل خودرو ماتم نمونه از فکر خودم از معرفت خودم ندارم و شیطان مگه شان میر در جذبات میرم برای مختلف شکوک و شبهات را خیالات را من دین پابند من آدم را غلط نامان دون دین را برای در حالی که دوختین آدم در هر فیلد کی بوره باید بعضی اصول و قوانین را باید خیال چی بید یک جوان اگر میخواه خوب بخانه او میکنه تمام روز چکر دیه زوزی بس فست پوزیشن هم بگره میشود داره تمام روز چکر دیه بوره در دیم بوره تمام بازاره را بوره خلاصه استادی های کنه زوبات باید بگه ما فست شما میشود داره امکان نداره برای اینکه او بخانه و باید که واقعا محنت کنه باید قربانی بیده باید چکرهای قربانی بیده بندارا را قربانی بیده فیلم توقدور قربانی بیده ڈراما را قربانی بیده بیش نبیخانه الکسر مزمت مونه تمام امیر مگنه که واقعا عقلمندی نیه 4-5 سال محنت کو پورا زندگی بهترین نوکری پیدا همونی رات زندگی اختیر مونی این پابندی نیه این چیه؟ این رای کمال از مومیرن گئے لیکن شیطان چیکار نه غلط ناما میده مگه تا که ایره ما چیکار نه فکر از این متزلزل شده ایر بگم که تو غلط را ای کار را برای تو سخت مونه بازمو تا در مقام عمل چیکار نه فکر از این پخته کمزور مونم عقیده از این کمزور مونم درباره محمد درباره نبوت درباره مادر چیز را متزلزل نم کاری منم که کوابه زیر هیچ یادش ندارم از اون وی کوابایی که رسول خدا بسیار متنفر بود مواقع توختن دیگه بعضی مادر پدرایی بود که رسول خدا میشه اونا را لعنت میکرد خدا پناه بیده مگفت وای مولانت باشه برای از مادر پدرها اصحاب تعجب میکنن خیلی سخت سنگینه پیامبر اکرم که یک معصوم است محبوب دو عالم است او باید لعنت کنه مادر پدرها اصحاب پریشان میشد گفت یا رسول الله او مادر پدرها مو خونی رسول خدا نشمونی مادر پدرهای آخر زمان است که بچهش اگر اسکول نره ناراحت میشه اگر نماز نخوانه و خیر مندش بره در فکر دین چی نیه یاد نمیده چی دین باز اونمو بچه را امو دختره که دین را یاد نداده اسکول چی خوب بوده او که کلان میشه عالمی بی تربیت میشه دیگه دانشمند جور میشه تربیت ندیده او بس چیه جواب میده مادر پدر کو مگر تو جاهل انپڑھ بسیاری هم طرفای او رفته اونا چون کم زیاد آزادیه اونجی زیاد از این مصیبتار میگن بالکل درویش ایستم تو شما انپڑھ جاهلا اون رفته رزو خاک پرچی از منی کوبال شدن دی شما چی مفهم یقین اینی نمونه موجوده گریه منه چرا خصوص خود تو تربیت میدادی که روزی روزه نمیگردی تربیت ندادی دین آیت ندادی واقعی مو یک دفعه جایزه ایش بگیری امو مادر پدرهایی که اینجی شیشتن مو واقعی چی قصد دین اولاد کو رایت دادی فکر دینی چی قصد مور دادی بندی خدا آمد پیش حاجی آقا گفت حاجی آقا یعنی بچه جوان من این نامراد بغیرت نماز نمیخوان امیر واجبات شیاد بیدی نماز رایت بیدی بگی امی نماز میخوان حاجی آقا گفت که باشه ما یاد میگم خود تو پدر چی تو هر روز که دازی توبه میشی هر روز یک پیش از ما شاید ما یک دفعه نه پیش از تو هر روز دخانه تو چی بگی نماز بخوانه گفتم ما چی بگو ما خود ما نمیخوانم تو میخوانی تو بگی فایده داره ما خود ما ایش نمیخوانم دیگه واقعی نمون داره ما خود وقت یاد نداشته ماشین هر چطور یاد بگی دازی دور خدا گواه مجتهدین مونگه اونا خود بسیار در کلان لیول
دنیا را توق مونه یمو طرف مجتهد نی که در گوشه خانه ششته باشه و باید خیال مورگه مجتهدین نگهبانه از موسه اونا نگهبانه دین است اونا که تو نه خدا گواهی موگه ایک قدر سیلابی اشکالات سیلابی اعتراضات برای دین هم ده موگه او چیز را که مو مینگرنی اگر شما بینگرنین شاوا خواو برای شما حرام موشه خواو نمو او قدر سیلاب برای هر فیلم و ڈراما تو پر از اعتراضات ده برای دین و تو اولاد کو بغیر یگو سپر بغیر یگو ویکسینیشن فکری تاویل ازیده ده از او بعد که ڈرامای زور مینگرنی بزمایی موگی التماسی دعا ما زیاد است نفران موگا بازی شنختای ما هم توی التماسی دعا نکو فایده نداره دعا دی تو در تایم چی رفتی مستیای خدی چکرای گذده رفتی سیالدریای خدی آلی که او بدبخت تربیت چی خراب کدی آلی که او خلاصه رای خو گم کدن در امام بارا نمایه در مسجد نمایه آلی موگی التماسی دعا ایتا دعا امام یشتم مو گفته این مسخره کدو است امام یشتم و امام رؤوف امام علی ابن موسی الرضا علیہ السلام امام علیہ السلام مگه د یک شماشه یک منطق یک فرموله درباره دعا د یک شماشه او دعا که بغیر کوشش باشه خود خو مسخره کدوه بعضی دعا باشه ما هم ناجور باشم پیش دکتر نرم پریز کنم دوایش دکای نرم بیشنو امایجی بخوانی نمام مگه ای خود خور مسخره کدوه ای تو خود خور مسخره تو در هر مصیبت در هر مسئله که گرفتار استه امو کس کوشش کی برای تو ممکن است انجام بدی که خاطی دعام کو چرا تناز کوشش از تو کار نمیشه باید لطف خدا باشه لیکن خدا مگه تو باید همو استی از تو که موشه باید کنی نمیشه یک قدر نفرای کار نگرد علمو مگینی ما اولادار میگن خدا گواهی قدر خوش مشو اینا مادر پدر از اینا خدا بریش رحمت کو نازل کنه کنار میر یک روزا مومی تا بودی ریزا بودی مور پدرای مومی آورده مو پدر مو واقعا حاضری میزد دماغ یک مه خدا شد بیا مرزد الهی بین دیگه کار مشد و ما تردم امام بارا نگید والا که مو کو خبر نیست بسیاری علما چون در زبان ایرانی کا میزن مو نمفهمی چون نه ریزا که بودی واقعا نمفهمی بغیر اگو چیز نمفهمی زبان ازاد لیکن از خانه پابند بودی تو بیش خواو موری بازی منی لیکن بیش او چی بود که در ذهن موشیش احترام مجلس در ذهن مومات فهمیدی ایسا ایسا چی کلامم شده مایی دیگه ای چیه باید مو این آریات بیده اگر مو نبیده ایلا بیده خوب وزیر از برومم ندیده بنده خدا گفت که تو او یک روز نوردی در مسجد یک روز او تایم ندادی خود تو یاد ندادی بچه خدا حالا باید پدر بچه خود یاد بیده واجبات دختر را باید مادر شی واجبات از یاد بیده تو یاد ندادی یال درم مودی تماسی دعا یک دنیز ندیدم یک دفعه دقوم ما برای زیارتا دیگه خبر نیم نمبر ما از کجا گرفتن گفت ما دقومم دو زیاد شناختم نبود چه روزو آدم ها بود که هیچ وقت در مسجد نمیم اکوان مو زیادتر کردم زو مومینی شناخته سلام دعایی که در مجلس مایه در مسجد مایه دیگه او قدر آدم شناختگی زیاد نداره دیگه کدازی چونی از او آدم ها بود که ایش نمیماد در استرالیا زندگی من بسیارم خوب پیسه دار مو زبان مو مجیبه دی مو که زیاد پیسه دار بودی مو که خر پیسه دار منی انگلیش اکفار منه دیگه مگه مور باز موس تا مو آخری فارم شی موس مودی مثلا موس میکنم نه باز منی زبان از مو چیه مو مگه خر پیسه دار یا هر چیز را که موس چی میخوایی خلاصه ای هم در واقعا چی زیاد پیسه دار دیخی یک گجیب و غریب برای خوی صاحب کتاب جور کرده خیلی دیدم که برای زیارتام ده بسیار تعجب کردم میزو آدمایی که برای رشدار مسخرم نشکر ده زیارتام ده بار ما زوری چون گفتمی چیزا کده خون کده و براد شی یا گو رشدار شناخته بود اون کم تاکید کرد که امی مای کم امیر تایم بین ما افسون باش دی خیلی ما ده ملاقات شد باز مامو اطرافی ارم چند علما خبرایشی بازی دیگه امام زاده منار برد بس در این دوران امی تکم بندار لگید گفتگو بس ما امی تا
گفتم چطور در این موقع سال مالیشون جی چوتیای اسکولا نبوده توی تیمم دی بچه جوان خورم که خاطی او را 2 نفرم بود یک خود ازی یک بچه جوان ازی بس بیچاره گریه کرد بچه چی کم دور بود گریه کرد گفت خبری ما صرف بس خاطر اینزی نامورانم دوم برای ذکر گفتم چرا این چی شده گفتی رفته اونجی خلاصه گینگستر شد اونجی هم بدماشا سرم پی بازار حالی کم شده این دیگه بدماشای خلاصه منی ڈرگز منی دیگه بدبختی ها فسادا کی الفاشی خلاصه خوب نیه ماینجی منی ایزو بدبختی ها دوب شده تربیت کی نبود پیسم کی زیاد بود ماحولم کی آزاد بود دیگه نتیجه چی بغیر از یه گوچی شده میتن و معلومه دیگه تو یک جوان را تربیت ندی فکر ندی شیره خوب پیسم شیر بیدی ماحولم که اونو تر نیستی از اون ملکاوری آزاد باشه و دجزدر جزو مونوشه گوسال اینی تشت تا چند مار گماش خبر ردم تایی که بیدو منی خانه کم مجیب و غریب خوشبوها هم آیا مگه کم احساس کردم که وہ داستان است اینجی از او بعد کم معلومات دیدم که بچه زیست رفته دیگر ما اردو ملکی بیوی معصومه سلام الله علیها ای را خدا سا ہدایت دیا زیارتها برای انزیم ما افتمال تو بیخی دیر کردی آدی بچه هم از دیست از تو بور شده هم از دیست از ما بور شده خیر بچه را نیتا در گفتشونی گفتم چطور محسوس منی چی زیارتهای علماء بزرگان مفتیش محسوس نمونی نه نفسایی که مفتیش چی محسوس نمونی پدر ما گفاکتو مرکش نمونی ما از خدای چی از بعد پدر چی گفتم تو حال مناسب نیه دل تو خرابه لیکن تو خو وقت که تو علماء مگفت که باید رو دمزی مجلس تربیت بیدی تایم بیدی شده نمو کردی حالی که تو $1,000,000 هم خرچ شد میتنی میر درا باید از دیش تو برا خیر بارا زیارتای خد ازو بعدم که رفتم دیدم بچه ازو حالی اگر چاپوی تیستر نشده باشه کن نشده همو حالا سر وقتی کار نگده نیموشه ریزل شد شیطان موگه اینی کارمون فکر کارمون تا مادر پدره که دا فکری کالای اولاد خوب باشه دا فکری اسکول چی باشه دا فکری بیلی بجلیه باشه دا فکری دیگه چیزا باشه فقط دا فکری تربیت چی نباشه دا فکری فکر چی نباشه خدایی چی مو اکثر موضوع مادر پدره جور نشده و ریزلت ازو چی باشه دا فکری خود چی نی تو دا فکری کالای شفته آن دا فکری بیل اسکول شفته دا فکری بیلی بجلی دا فکری خوردوی شفته دا فکری صفایی خانه است مادر ران ماشالله زنای مو چقدر صفایی منه نالا منه از بل دشمنی آو زنای آو دیدین خوشش ندید که اینکی پورا دیلا اولیاء رموش راو پاشی منه ایش دشمنی آو لیکن چیه نه مادر نه پدر دا فکری اولاد کو عقیدی اولاد کو نہیں دیگه وقتی رسول خدا منی اصحاب کو گفت که لعنتی خدا باشه چند دفعه تکرارم کرد صحابیا واقعا چی ترس خودن گفتن یا رسول الله مور در لعنت منی رسول خدا فرمود نه شمور نمگم او مادر پدرای آخر زمان دا که دا فکری جسمانی ضروریتای اولادای خوستن لیکن دا فکری تربیت و روحی از اونانی است دیل از اونمی دا تاویل میدیا منا دیل نشکر نه تاویل میدیا کرد تاویل آیپیڈ کرد تاویل ٹیبلیٹ و موبایل کارتونا کرد پس دیس مورد دیل از اولا بامش اینا ازمانیه بسیار خطرناک مو ای مادر پدره دزمایش تعلق نداره و نه ماد از اینا گو تعلق داره بیڑی دینم زنجی خرق موشدی ازو بعد ازمونی علماء شکار کرده بدبخت هر چی خرابی شد در گردن علماء تو خانه خود تاویل استود در خانه تو نوکر جوش دیالی علیم قصوروار ازویه خانه ایکاو بابا این روز باور کن بسیاره نمیتنی مودیه ایکاو بابا اینا نوکری خوبا کم بعض چیزا ناراحت کننده لیکن باید گفته شونه دیم مو بسیاره اینو مادر پدری خوب نی نوکری خوبی پدر بیشک خوب کار نواکن بسیاری پدر عشق دین چا دا دین چا مورا غریبا مزدوری مونه کار مونه بیزنس مونه مادرم دا خانه واقعا خوب مزدوری مونه خوب نوکری مونه خوب قالینات صاف پردا بالکل صاف
کیلا بالکل صاف ستھرا ہے، اولی بالکل لائٹ نہیں، لیکن اولاد رکی چاہیں گیا ایش کدرش مادر اسکوت کن عالم نمگا سوتا شا وکار دادو کمر ما میده شد بس پدر اسکوت غریب مگا ما برو بدو اولاد همو تا بزو آخر چی میشه؟ همین میشه که ضرور شده رایی رسول خدا مگا ایناز من یا نماز ایناز صلواتی بلند بخواه اللهم صل على محمد وآل محمد. همیتا مادر پدر آستا کی شیطان را درو هلپ منا کی بورا دیل ازو اولاد ازو بورا دیا کرا ازو بعد یک وقتی میگه نه چانک کی اولاد دیگر رنگا گبامگا دخترشی دیگر رنگا گبامگا ما بعض وقت بسیار مومین آدم گواهیشی مگم بسیار مومین آدم که مگن اچانک میگن اولادها درو دیگر رنگا گبامگا چرا تو وقتی که اون فیٹ نکدی مو فیٹ نکدی میڈیا اور فیٹ ہونا دیگر زین ازور میڈیا فیٹ ہونا ورا زین ازور میڈیا گبار میندازا اسرائیلار میندازا و همیشه که شیطان مگه خدایا ما اینی رنگ مادر پدرار پیدا کنم اینی رنگ عقیده زینا را سست منم متزلزل منم این پایه دین کی کمزور شد دوینا پایشین کمزور میشن آدمایی که در عقیده سست باشه هیچ وقت در عمل مضبوط نیست آدمی که در عمل خوب کمزوره قبل از اینکه در عمل کمزوره و در فکر خوب کمزوره دایرکت مو نمازخوان را علاج بی نماز علاج نمیکنه روزخور را مو دایرکت علاج نمیکنه چرا او یک منه ذهنش یک خرابی است یک فکری خرابی است خاطر از او روزه را مخوره تو باید فکر از درست کنی ما دایرکت رو چی میگی روزه دیگه رو اصلا فکری روزه گیری تو را قبول نداره مشکلی بی نماز مشکلی روزخور مشکلی آدمی بد اخلاق مشکلی جوانی بی تربیت مشکلی جوانی که در خانه بد اخلاق است بی ادب است مشکلی فکریه اس مادر پدر نمیشناسه او بچپن کو دو نوکر دیده نمخص آدم یک نوکر را شکرگزار چی موشه یہ اون مخص شکرگزاری مادر پدر از او بال نیم دامل امزی خاطر کمزور موشه و شیطان مگه خدایا علی پورا داستان را تو که مولای پنجم عمر مگه این طریقه شیطانه که دل را میگنه این کلان امانت خدا این کلان معجزه خدا اینی رنگ شیطان میگیره اول فکر کمزور شد بس در مقام عملی محترم کمزور دلش نماز نمیخواه دلش روزه گرفتن نمیخواه دلش حجاب نمیخواه دلش خوش اخلاقی نمیخواه دلش گپ زدو نمیخواه که باز کم بهتره من اجتماعی دلیا ملکا ولاتا هم دو لفظ گفتور خوش ندارم ای که بابا مرفوز نمیخواه تمام شینا در شر شی منطقه بسیار زیاد شی خلاصه همونایی که خیال چه میله خوبه لیکن همونایی که میتا رشته تاویل اسکولا داده تمام شی امروز در تنشن فکر اولادهای خست دیگه وقتی در میدان عمل کمزور و شیطان مگه ما چی کار نم در میدان عمل کی کمزور شو بریزی غلط رسم و رواجا را خوبصورت نشان بگو بیا اینی دیزاین کارار بوش بیا اینی بیجرگی کارار کو چونی فکر چی کمزوره در مقام عمل از عمل دینی کمزوره این بسیار زود طرفی غلط رسم و رواجا موره بسیار زود طرفی بیجابی موره بسیار زود طرفی روابطی میرم و نامیرم موره هر چرا این خالی جالیه دیگه هیچ گلکیپر نداره که دفاعی کو بیکنه ذهن چی خالیه این دفاع نمیکنه این برای ریزه سوالا جواب نداره بلکه خود چی در دل کو مغانی غلط رای ما باوجود جاهل بودیم ساده آدم بودن برای دین مکلالی چیزا چیم شده یک جوانه بود مو رفت خم او رفت کراچی 2 سال بعد مو مامادی میده چویا او ماماد انوالا بود گفت آقا حال دور ترقی کرده حال باید دین مو گانا را میخرمستیا را باید اجازت بیده این خوب کمی شده چند ذهن کی خالی بودی رفتم مستیا دیگر دیده صاف سترا من باید حال مشتهدین حال یو راه ختم حال باید این چیزا را جایز خراب اینا واقعا توقین بس طرف روابطای غلط رواجای غلط موانه توقین واقعا نمی عروسی شکار کردیم عروسی چقدر بچای مو بی عروسی من کاری غلط الذین بگم بله لیکن خبر تمام است
ام کارای زیش د 50 روپیه د 100 روپیه رسید عروسی رسیده د 20 لک 40 لک. یک بچه خدا گواهی چند سال پیش یک ما بودم که ما یک از دیگر دوستا و ماجی آقا بودن یقین کن بیچاره گیریم کرد. چرا گیریم کرد؟ گفت ما برای عروسی خوب برای دیگر کسانایشی تمام شد 60 لک روپیه خرج شد. 60 لک روپیه. اور حالی 3 ماه تیر نشد قصه د طلاق رسید. اونو تا عروسی اونو کس گیران شده گناه اونو قدر ارزان شده. بس منی عرصی هم چی گناهان خدا گواهی منی عرصی موقت گناهان موشه که تا لازم مرگ را آثار از جان موریلا نمیده. از وقت خدای چی شده چرا منی خانه من نوست نموره تو منی عرصی خود تا اجتماعی گناه را کردی که تا مرگ را جان موریلا نمیده. گناه بسیار بیرحم است. توبه کنی توبه زیاد خوب توبه کنی عذاب اخروی برطرف موشه. دیاشون بچه خدا در گناه های اجتماعی بسیار حساس است. بعضی گناه هست که ما تنهایی انجام میدیم هیچ کس خبر نداره. یک ما مثال خبر میاد خدای ما خبر. این گناه ها بخشش نسبت در زو گناه هایی که اجتماعی میشه آسان تر. چون ما خود نقصان دادم هیچ کس دیگر نه خبر کردم نه منیزی گناه شریک کردم. لیکن بعضی گناه هست که دیگر منی گناه مبتلا اینا بخشش والا کمر را میدم. یقین کن اگر آدم بفهمه بدبختی تر گناه را آدم در خوف لایی تر گناه را نمید. لیکن مو عرصیای مو شیر نخولیای مو دیگر رسم و رواجای سی پور استن زی گناه و نمو در تا آخری را معلومو خو گفتم پیش مو مثلا مسائله زیاد مایا برکتی روزی رفته برکتی روزگار رفته برکتی رشته رفته طلاقی ایموشنل طلاق شده. چرا این مو گناه کی در روزی عرشی چند گنته امروز عرشی خدا گواهی پورا پروگرام 4 گنته زیاد نیه. اما عرشی روزی صرف 4 گنته تقریبا. برای این 4 گنته مو کاری رمونی که تا لازم مرد خود تاوان از اون مودا دمود. والا اگر مو بفهمی مو حاضر مو عرشیش نکنی. لیکن از اون گناه خود پر نجات دی. شیطان مو گماینی کارم خدای منی مقام ولناری انت مسلسل بس آخر نوار مچیه این خیلی جالبه. آخر نوار مچیه ابو وار که مقام ولی لشکر یزید استعمال کرد. شیطان استاد است دیگه. لشکر یزید را در چی فکر مبتلا کرد؟ قبل از اینکه واقع کربلا شده شیطان یک فکر را انداخته بود منی مردم. منی مردم یک فکر پیدا شده بود زمانه منی مسلمانان که آدمی که خدا را مان کنه بس اینمی کافیه دیگه. دیگر چی گناه کن و نکنو تمام شد خدا مو بخشه. خدا بزرگه. ما شراب بخورم از شراب خورده ما خدا را گم نقصان میشه. خدا را هیچ نقصان نمیشه. بس خدا شرم را نبخشه. ما خود نقصان ندادم. اگر ما نماز نمیخوانیم خدا را گم نقصان نیه. بس خدا را آسانی مو بخشه. ما روزه بخورم ما دیگر گناه را کنیم خدا را خود نقصان نمیشه. بس خدا مو بخشه. بینی شما مردم را جج نکنید. گفایی سیکولاره. شما چی هستین مردم را جج کنید کس را مزمت نکن. شاید او استو که بهتر باشه. دیدین اینجی گفایی موشنل. نگی اربد نگی آدم کی گناه نداره ولنی گناه نه اربد نگی. تو چی خبری شاید خدا بو بخشه تو کی تصویر ندیست تو شاید منی خبر بود. این فکر را کی انداخته بود؟ شیطان قبل از واقعی کربلا تاکہ وقتی کربلا برپا شده کس را مزمت نکنه. ماشاءالله بسیار اساسی کار بود. و امامای مو چی قدر این مکتبی باقاعده این فکر یک مکتب جور شد در نام مکتب مرجئه. یک مکتب فرقه تک مو گنه من مسلمان افتاد دو فرقه. یک از دو فرقه کی بسیار خطرناک که امامای مو بعدن گفت این فرقه و این طرز فکر از کاری لشکر یزید کدام بدتر. لشکر یزید چی کار کرد؟ امام حسین را شهید کرد. لیکن این فکر از کار از اینا جرم از کاری لشکر یزید کدام بدتر. چرا؟ تو گناه را هیچ محسوس نمو. اینا چی انداخت؟ خالی در زبان بگین خدا است بس کافیه. هر کسی در زبان عمل بالکل لازم نیه. عمل هیچ لازم نیه.
ہر چی تو گناہ کنی خدا منی کتابائش نا الفاظ ہم تو بورے کرتا خانہ کعبہ را در بھی خانہ کعبہ را منہدم کو ہر کاری زشت رکنو تو کتخنه را مزمت کن چرا تو نمو قص ایمان داری کہ نعوذ باللہ جبرائیل و میکائیل ایمان داری یک ایمان داری عمل ایچ نقصان را نمی سکتا ای کار ای فکر را اندخ باقاعدہ ای فکر پورا مکتب جوڑ شد دو زمان منی تمامی مسلمانہ اور امزو منی لشکر یزید کی چر امام حسین تقریر مکد و اتفاقا امزو زمان کی امام حسین دا میدان کربلا داخل شد زیادتر تقریر مکد ازو زمان زیاد تقریر مکد چرا تاکی رائز فکر را بھی رہی تر نموشا تو ایمان داشتا باشی بغیر عمل ایچ عمل نباشا ایمان تو باشا ایشود ندا ایمان کان عمل معلوم میده مو شمو دا زندگی خما میتنی مو زبانی جمع خرچا قبول نداری بچه خود بیدی بگوار بچه من بیلی بجدیر داخل بس بچه صبح باید بابای داخل دادم تو من منیم ناموراد دمور سیگریٹ نکشی دوی بایرم پرچیش تو تو خیلی لوجیکا کی هر عقیل امیر داره مو از عمل تو اغمانی کی ایمان داره یا نداره بچه تو وفیدای توشونو مادر پایایشی زیر کنه بس مادرش با بچه می یک گلاس آب باید با مادر دیزی کارایش نیه ام مادر بیتا محبت قبول منه امام و مگه ایمان فقط دعواست ایمان فقط زبانی جمع خرجت عمل ما یا گواهی میده که واقعا ایمان است یا نه یہ منی اصولی کافی اب دردیش ایمان خالی هر کس ایمان بگه شیطان هم بگه با ایمان دار شیطان باقاعده این طرح فرقه را جور کرد منی مسلمان آمزو منی لشکر یزید بسیاری شمی تر آدم آورد گفتن نه بس مو امام حسین را نعوذ بالله بکشیار رنگون دیگر او کار را کدر امام حسین زجر کش کدر دیگر لعنتیان یعنی در تاریخ خودش نایی رنگا جنگ نموشد که یک آدم رایی رنگا زجر کش شد مو کشتن منیش نا جنگ زیاد موشد لیکن این رنگا نموشد چرا این آئی رنگا جرات پیدا کردن چون کنار منیش نا ایک فکر اندخته شده کہ تو ہمیں کی کلمہ مرمولی کافی ہے تو اور ناجائز رکنیار خطر نکن اور خیال نہ کہ روز زمان بود اصل مسئلہ امروز مسئلہ چند دیرہ پیش بود یہ غزنزی مفتیائی مدینہ دنامی عبدالعزیز رئیس نام از مفتی مجھے کران امام جماعت مسئلہ او این امزی الفاظ رمانی اسٹیٹمنٹ بودت گفتا کہ توخن اگر بادشاہ ازمو اگر بای اللہ ازمانی چیوی شراب بخرگین تا هر فساد و لفظایش گریف ما و لفظایش نمگم که چی گو خلاصه هر پدر نالتی کت منی چیوی لای من دیدیم حق ندارین اور بات بگیرم اون مقص ایمان داره که جبرائیل و میکائیل ایمان داره بر محمد و آل بیت محمد صلوات اللهم صل علی محمد اینی رنگا تو خواو دادا اینا مو خدا را شکر مو خدای شکر کردی که مو صدقه سر کربلا معصوم پرست است پاکیزه پرست مو هر شرابیت بدبخت مو قبولش نداری مو تاگه مجتهد مون باشه باید که این کردار معصوم را داشته باشه نه که مو تقلید از اون نمون ارکی مو یاد داده اینوی کربلا مو یاد داده تنامو اینی مکتبی اینا تو که جرأت نداره برای حاکمای خو اگو اعتراض سره من این پاکستان چی قص علماء 5 لک دانه اینا خو صرف 5 لک یا شاید از او قدم زیاد اینا طلبا داره من این پاکستان تو د حسابی 10,000 حسابی لاکا مدرسه داره یگو روز اعتراض کردن که چرمنی سیاسی پارتیا منی میتینگای کوی کرتا مجرمانه پس اینا دیده باشین شین شروع شد میتینگ آموش سے اشار گئی تھا بس وقتی چای کی میں بس مایا زنا مجرمونه ہماری مشدر چاری نام و چونی نارا عقیده چی دار چنار بستا کرد وار فساد کی کنه تو اخنا دی اور بعد اون مقص ایماندار کی تو آدمی نماز شکر ایماندار اونو تر خواو دادی صدقه سری کربلای کی غیرت زنده موی مو قبولش نداری تمام اینا رزوی عقیده مویش قبول نداری مو صرف معصوم را او در شخصیت را که موری
آیه تکفیر بریش خورده باشه مو فالوور ازوی حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مرد آباد یزیدیت مرد آباد یزیدیت مرد آباد یزیدیت مرد آباد نعرہ حیدری اونو رنگا یعنی شیعه مو فکره که او زمان انداخته شد امزو خاطر خوب در جای رسیدن که یزید رضی الله شده این باید شما دوخین بیگراند شنال امشاو مو فهمی که چرا یزید ده پیدا شدن یزید رضی الله موده یعنی مان دارن که یعنی می کرکتر را داشته بود نعوذ بالله برای منبر ششته ده حالتی شراب ششته قدمه خو خالی خو عروسی تا ده تمام شمانی کتابای زنام ده دوخین برارا مو کتابای تاریخ را که داره 90% تاریخ را مو از کتابای زنان نقل مو نداری زیاد کتابی تاریخ چرا؟ چون بعد از واقعی کربلا و کشیه کشی شد که شیعه و فرصت را نداشت بیشتر تاریخ لیکن مو امامای مو مجبور بود که نام اولادای خود نام اولادای زنا گایده اونو حالت واقعا چی دو جای گیریه امام هفتم مو 18 دختر داشت یک دختر چی مرسی نکرد کس خستگاریش نمود چقدر ظلم بیبی معصومه سلام الله علیها که در خون مو زیارت منی همونجا یک دو خوار دیگه شم منی امزو حرم دفن است اینا بی عروسی از دنیا را چرا کس عروسی نمود خستگاری نمود خبر بودی که خستگاری نمی مطلب چی مردوه مرگ است مطلب چی غارت شدنی خانه اون تا سخت حالات را از خاطر مو بزرگای مو وقت کی بود نمیتونست چی تا سخت حالات اونا تنیستن که پیغام دین پیش بره تاریخ را لحاظا موز کجا نقل منی تمام شد کتابای حتی مومی مسائب کربلا را مزمنی کتابای ازنامی گید این مصیبتا خانده موشد امی قدر که نوخانای مو نوحالی کمونه مرسیحالی کم تمام شد منی کتاب ازو دیگه منیزو تمام کریکتر ازو لکایا لیکن چیه مگر رضی اللہ چرا اشتو رضی اللہ مجھے فکر شیری فکر که تو وقتی مرجعه جور شدیمی امزو خاطره که امامای شدیدترین مخالفت را ذکر کرده گفتی این فکر از قتل امام حسین کدام بدتر گناه است از قتل امام چرا امی فکر است که قاتل امام حسین جرمونه امی رنگا فکر چوتا بادشاہ را جرمونه که مای را امام معصوم را نعوذ بالله سر سفره شراب مای روی دوریش دانسر مای را امی فکر اوتا امامای شدید مخالفت از اینا اگو دلیل هم نداشتن که تو بگی اگو قرآن اگو آیت قرآن بوده باشه اگو حدیث بوده باشه ایش بده خود نه اگو عقلی دلیل دارن نه اگو حدیث است نه اگو آیت است بس اونجور دارن صرف یک آیت را میگرن کم بگم تاکه اهل علم مجمع تمام شما اهل فکر هستیم بسیاری جا را که دزنا بیش مبایسه اونجا باید نشدار مسلط باشه باید بیتنی مکتب را دفاع کنیم باید که مجلسات برین زیادیه که شما هر جای بریم دفاع مکتب را بیتنیم اینا باید شما خبر باشین که یزید در کدام سافتویر رضی الله جور باشه که منی کدام فکر منی کدام سیستم فکری یزیده هم ششتم باشن همین قبل از مای محرم بود همین سال خبر شما دیدین یا نه منی اخبار جنگ آمد پورا پیج آمد دباریز کی حضرت هنده رضی الله نعوذ بالله امو هنده کی اموی پیامبر حضرت حمزه را جگر شی را بور کرده بوده که دان خو خورده بود اور چی کردی؟ اونم رضی الله شد و کدام فکر که منیشی تا شخصیت هر پلیدی ششتم باشد دیگه ازو دا بد کرکترا خمون نداری اور کی رسول خدا و لعنت کرده اور گفته دیگه شکل خمر نشان او تا آدمایی که ضروری مجبوری برای مصلحت خو اسلام قبول کرده رسول خدا زیر بور کنه از مکه دیگه ننگرنو حالو تو که مشرنون این دفعه من اخبار رو اندب که البته علمای مو احتجاج شد برای اخبار جنگ که لعنتیه شما پیسه گرفته هر چیز را چاپ می ایمان شما پیسه جور شده این منیزی فکره که هر آدم ششته باشه و این فکر منیز موم هم داره این خیال نگین واقع با زنار موم داره شروع از اونجی شده لیکن تو شیطان چطور مورم آورد
شیطان خو برای یک آدم جور نکرده، شیطان سیستم را برای تمام جور کرده. مگه کدیمی فکر دل تر ما اقوام این فکر از اون چی شروع شد؟ دو مگه منی تاریخ است وقتی که قافله مسرع هزار جای تیر میشد امام حسین حجت را تمام کرده بیتر نبود. امام حسین کی بار بار تقریر میکرد، در هر بهانه امام تقریر میکرد و اون لشکر یزید و ملونا چیکار میکرد؟ بالخصوص روز عاشورا اونا چیکار میکردن؟ وقتی امام حسین میومد برای تقریر در هر مثلا شهید را که امام الوداع میکرد کم تقریر میکرد و دو نفر که شهید میشد امام که مرفت را واپس بیرم میت از او باز یک تقریر میکرد چند جمله کنار اور از او شده بود چندی شاید 18-20 نفر اون روز از من لشکر یزیدی کردم 18-20 نفر. یعنی مو اگر تو خیلی شب عاشورا 72 نفر منی خیلی امام نبودن، چرا 18-20 نفر روز عاشورا هم از منی لشکر از خاطر تقریر امام حسین. آخر چی در کجا رسیدم که ملونا وقتی که امام حسین تقریر میکرد عمر سات که دید که نفراو لب مورا مفتا که امام حسین تقریر کرد شما چکو دین سیچیا دین که آواز شد نشد. این جایی بود که امام حسین خیلی دل چی درد کرد، امام حسین گریه کرد گو خدای ما در اینا را هدایت بیدم و اینا در چکو میزن. همزو کسایی که مجلس را نمایره خیلی کاری بدی را تو گوش لا نمونی خیلی ظالم شدی برای گوش ما بسیاری جوانا را و خیلی خماس ما منی مجلسا هر عالم کی خوش تو مای عالم ماشاءالله بسیار علما است دمی علمدارمون داها جای مجلس هر جایی کی خوش تو مای گوش کن. ما پرسنلی ما اصرار ندارم تو عمل کن یا نه بالکل گوش کو لیکن خدا گواهی اوتر گواه است که ضمیر تو سر طرف عمل نده. گواهی معصومین اوتر مکتب را نورده امام حسین اوتر خون خور برای آبیاری ازی مکتب نداره لیکن کاری نکو که لشکر یزید مکرد اگر این کار را دیل امام گرفته موشه بدوایش نصیب کنوشه تو که گوش لا نمونی همین خواری ندارن تمام شوشیشتیم خالی گوش مونی دیگه گوش کدو خویش خواری ندارن یا گو تر آسان عبادت نه اینجی وضو لازمه نه اینجی طهارت لازمه ایچ خالی بیا گوش کن. اب زی گوش کدو ضمیر آدم زنده موشه دل انسان زنده موشه خود از اونا گفته گواه ازمو دلها را زنده موشه این حدیثنا یحیی القلوب حدیث ازمو گواه ازمو دلهای مرده را زنده موشه. همزو گوش کن. اب تو گوش نمونی شما را ومونایی که دیگه جاگای گوش نمونه در زنا بیرسندنی کاری رمونی که لشکر یزید در روز عاشورا کرد گوش نمونه چکو میزد سیچی میزد که آواز امام نایه در گوش ایسان تاکه امام میخواست این فکر رزمانی ازنا ختم کنه چون اگر این فکر بود اسلام گلیم شیجه مدی تو خالی کلمه بیخون هر کاری ارام رمونی کن اونار خونو تر خواو داده مشرمو که امام حسین است خو اسلام است امام حسین است انسانیت است اینا دلیل داره بیرار اونا اون باقاعده استیتمنت داده که اگر مو حاکم ہوئے منی چی بھی لائیو اگر اینی کارای زشت رگا گینٹا بینگانی حق نداری همزون دیدیم دیگه که پای شنگه که شطور جامعه شراب رکت صدای امریکا میزنن مخرن تمام دیده چر قبل میزنن اونا چون مگه او کاری غلط نگرد اون مخص ایمان داره که جبرائیل و اسرائیل و اسمون نو فرشته ایمان داره ایش فرق نیه من ایمانش تو حق نداری اور بگی باید بگی اینی گوار جو شاید او دا خدا اور بو بخشن شاید او دا بیش بوده تو کی تصویر دادی سوی شاید او دا جهنم بوده این تر گواه دو اگر این گواه باشه تمام چیزا بیکارا میشه دیگه مسجدها رو جمع کو دیگه مو مسجد رو بایی برباد کنی خدا مور مو بخشن این تر نی عزیزم گبی دیل است نماز ضرورتی خدا نیست لیکن نیازی سوی تو ضرورت داری تو بری آبادی دل خود ضرورت داری این رنگا فکر رنگا امزو قافله که مرفتن اتا تو خین امام حسین باز میناری دایی میدیدن که مرفتن منی تاریخ هم ده که بسیاری روی دیواره یا گدیس نوشته میشد روی لشکر یزید که جمله لکه میشد که کسایی که قاتل امام حسین آیا اونا امید داره که شفاعتی رسول خدا نصیب از اونا شونه
این جمله بری دیوارا لکم شد کی نامرادار بیدار کنه کی فکری مرجعه که در ایستاد امروزه زمان فکری سیکولاریزم است. کس را کار نگرد، کس را بد نگی. تو چی خبر داری؟ او چیه فلان شاید او بالشون توبه کرده و اینجی داستانه کس را بد نگی. یه مو زمان ده اونو رنگرایشی دی. اینا دلیل نداشتید یک آیت را برایش جور کرده. من این سوره توبه است آیت چی که در شروع مجلس هم خواندم که خدا میگه و آخرون مرجون لامر الله. بعضی آدما منده که اونا رو بیلین کار از اونا رو برای خدا بیلین. شما ججمنت نکنید بیلین حساب کتاب از اونا رو برای خدا بیلین. اما یعذبهم خدا که بخواه اونا رو عذاب کنه و اما یتوب علیهم یا خدا اونا رو ببخشه. اینا میگه توخ اینی برای زمو دلیله که خدا میگه کس را تو جج نکن. آدمی بے نماز را بد نگی، آدمی بے نماز را مذمت نکو، آدمی آرامخور را مذمت نکو، زنی بیجاب را مذمت نکو، آدمی بد اخلاق را که در خانه بد اخلاقی را مذمت نکو. چرا قرآن گفته که امر از اینا را بیلین برای خدا، مرضی خدا اینا را معاف کنه، مرضیش اینا را ببخشه. در حال که هر آیت از خود یک تفسیر داره، رسول خدا بیان کنه. این درباره ازی قصه نبوده. این درباره چی بوده؟ که یک دفعه رسول خدا موره برای جنگ اگو جنگ در پیش بودن. رسول خدا موره 3 دانه صحابیایشی بغیر اگو عذر نموره از روی کوتاهی میگه لیکن دفعه نموره. انا که نباید کس حق نداره که رسول خدا در میدان جنگ تنها بید. تنهایشتو رسول خدا در میدان جنگ قرآن میگه کفر است. این 3 نفر نموره در جنگ. بس خلاصه رسول خدا که واپس ما اینا ناراحت میشن. ضمیر از اینا رو ملامت نمیگه مو اجازه ظلم نداشتی، هیچ مشکل نداشتی، مو رسول خدا را یاری نکرد. این خیلی خطرناک انسان حاکمی وقت و رهبری وقت را انسان یاری نکرد. بسیار شدید گناه. دیگه رسول خدا واپس که آمد این 3 نفر آمد در خدمت رسول خدا و موزگیر اینی غلطی شده که مو بلا وجه بغیر عذر نرفتی شما در جنگ. لیکن این نرفتانی موضوعی ضد نبود. این نبود در ضد و در دشمنی از قصد بوده باشه. مو خلاصه کوتاهی شده از دید. ولی مو بالکل پشیمان است، بالکل توبه مون. بازی جای رسول خدا گفت از یک طرف اینا از قصدی کار را نکرد و از دیگر طرف توبه مون نداره. اینا چی کار کنیم که آیت نازل شد که اینا شما جج نکنید. مرضی خدا اینا رو معاف کنه یا اینا رو ببخشه خدا. لیکن تو اینا چی سزا داد خدا؟ اینا چی سزا داد خدا؟ پیامبر را حکم داد که تمام شما که 3 نفر بایکاٹ کنید. که 3 نفر که رهبری وقت را در مشکل وقت نایشتن. که از شما بایکاٹ کنید تا زنایش اینا باید از اینا جدا شد. تمام گپشپ را بند کرد از 3 نفر از حکم خدا. رسول خدا تمام صحابیان مسلمانان حتی زنای زنا که از اینا گپشپ را بند کرد. اینا را شهر بود کرد. این 3 نفر رفت در اطراف مدینه روی کو شاو روز در گرمی در یخی اینا توبه زاری گریه. 50 روز بعد توبه زنا قبول شد. تو خیلی برارم واقعا این تردم ایتنمی مو امامی وقت مو را از مو مدد میخواهی مو قرار شیشته در زندگی خو مصروف گرفتاری داره. مو داد خود کوشش کرد گرچه میم دوی مو میاد یاری امام است دیگه نلاویزی مو وظایف را داره. خب بارال آیت نازل موشه خدا مگه توبه زنا قبول شد. پس تو که مو وقتی که تفسیر از حدیث را توغمونی وقتی که مو احادیث را توغمونی در سلسله از آیتی در باری زنیه که تو هر کار را کنو خدا مو بخشه. اگر این در باچار کار را خدا کنو مو بخشه بس دیگه یاد نیست. تمام حساب کتابا زیر سوال مرپوره گلیم دین جمع کردیه. این ترنیه. این خستی مو بعض وقت جوانا این قدر ایزی گرفته خدا مو بخشه این قسم آسان نیه. مو داستانای توبه را که در زمان رسول خدا علق مو رسول خدا روی در روی منیه. اونجی رسول خدا خودشی موجوده. لیکن تو خیلی نمونایی که توبه کده چقدر سخت بوده. این تا داستان نیست گناه را کنو بگی بس خدا بزرگ مو بخشه.
خدا هر چیز را حساب کتابش دیگه امامای موضوعات برای د خلاف از این فکر بسیار کار کرد. چرا در این فکری مرجع بومنه، این فکری سیکولر بومنه، این فکری آزاد خیالی بومنه، هم این فکر است که میخالیا برموشه دیدین علمو یک گروپی غالیان ده غلومونه هیچ چیز نامورادا شراب مخرن نشمونن ما رفتم ده علاقه چنه دو محرم رما امو طرفا بود و میاشرن اونجی میخاندی واقعی نچیم که میدیدم این قدر نامورادا این قدر بیشرمای منی امام باره هیروین میکشن شراب بسیار علو لباب از یکی کم در صوبه سین سادات را کلو احترام اونایی که کفصه باشه واقعی چی خیلی احترام ما که مرفتم کرد ابا قبا مامی سیا همیش چرسیا هیروین کشای تر احترام مگرن بشارگو دیگایش باز ما دا زوری ناره خب مطمئن بیلی ناره دا را باید که باید تمام شما نامورادایی چی آلن دختین منی امام باره جای ازاداری امام حسین درو بشین شراب مخرین نامورادا درو هیروین میکشین درو بنگ میکشین تمام شما چون پرتامین امام باره شده جای چرسیا اونو بخ شکری خدای مو معاشره مو بسیار بسیار الحمدلله بهتر خیر ما اونار دا زور که اگه نمادین ما شکایت شمورمون دیگه اونو میتر خیر نار موجیویت کردم میوردم کناری کیتا یک جای ما میتر تقریر مکردم برای ازدان تمام شینا ششتا بود بازی اشتون بود دیگه بود بانگ زدن روی دوری ما جور مکردن امون چای بانگ جور مکردن مخوردن او بخشینا جقلا دیگه عادت مهمی چای مهم نان بخری فرق نداره لیکن بانگ را باید که بخری دیگه نشایخ خیر من مفتم تاکیست که دیگه کوشش کوکن خود من بودم خدای در کجا گرفتار شدم ما خیلی نار جمع مکردم ما روزالین بیا گجب داستان روزی پنجم ما بس دیدم کنار بانگ وزی قصه زدره ما تقریر را بالکل برینزی چاپی کی دین و تو خلافی نشه نقصانات داره روح را نقصان میدانی که با شما یک چهارم پنجم محرم بود یک دانشی بعد از مجلس اما که تمام شنبه میده یک دانشی کم رشته پیدم بود تاجی آقا تو خیلی ساده خندم مکرد ما چرا چیز داد تو خیلی قاه خندم مکرد گفتم چرا چیکار دادم گفت تو چند روز مور خلافی هیروین و چند تو فلان گفتاری گفت پس پشت کم کیتا پورا کیت هیروینه مو نمیشناسی که گاهی ندیده پورا کیت هیروین گفت مو کشته بیوری بود تو مور دارو تقریر کرداری که هیروین نکشن دیگه دیگه او در صورتیان میشه اماما مو فهمید اگر ازی فکری مرجر نگید این نام خو بدلیونه این نام خو سیکولر جور نه نام خو موالی جور مونه نام یک چین نه فکر یک فکره تو که این براره مو در نام انگلیش در نام دیگه نام بازی نکردی فکر را توختنی که چیه فکر شمون نمزو بسیار امامای مو تو که در جایی گفت که نه تا جرمی ازی فکر از خوارج کرده جرم ازی فکر از قاتلان امام حسین کرده بدتره چون که امی قاتل سازه اصلا بیباک جرم شدی امام حسین مکشه شمر از او باید فخر مکرد شمر که امام حسین او رنگا قتل کرد که مشهور مردم شیر مزمت مکرد در کوفه در دیگه جاگه بزامیر مگفت ما از نظر ایمان کرد دیگه بالکل برابر است اونو رنگا دفاعی مکرد امزو امامای او بسیار تاکید کرد که که داخل سازگار نه شما در واقعا در عملی زندگی شما ثبوت عملی میخواین یک عقل آدم تایید نمونه نه قرآن در بار مگه عمل خیلی مهمه خارا و برارا بالخصوص جوانار من قرآن توخی منی سوره بنی اسرائیل چی مگه خدا مگه وان لیس للانسان الا ما سعى خدا مگه ما فقط یک زبان را مفهم ما این زبان کی تو در زبان رو بگی نفهم ما فقط یکم زبان عمل را ما مفهم عمل کدی ازمایی عمل نکدی تو در زبان خود در دل خو هر چی بگی در دل تو نیه چون در دل آدم واقعا یک چیز باشه در عمل خود با خود و چیز مایه تو باید که صرف عمل را مفهم شیطان ابی کار را البته قبل اسلام کد یهودیا و عیسایان کد بیڑی زنار نهمی ترغب کرد خدا حضور گه خدا مو بخشه اونا همو تر از دین خودور شد یهودی هم یمد که مسلمانا بیس مکرد
مو خدا مو بخشا مو یهودی هستی مو پیامبر مو حضرت موسی علیه السلام بوده کلیم الله بوده بریز مو خدا من و سلوا نازل میکنه واقعی نامرادا بوده بابا و اجداد از نار خدا فرمایشی نار نعمتای خدا مو خو کارمونی باید بولی دیگ جور کنی نه دیگ میگ جور نکد آبا و اجداد نوت نخرای از نار خدا بال مکد بریز نا تیار شدن نان از آسمان نازل میشد منی قرآن هم ده نامی من و سلوا ام زوخ یا خود خوره یا گلگ حساب کلنه اینا هم گفتین تره بس بعضی مسلمان هایی لغاڑیان مفتو کی غٹ میسی ماسو کا کم غاڑی نام غٹ میده مو پیامبر داری مو مار کار کنی بخشیدم چی آیت نازل میشه منی قرآن منی سوره بقره میں واضح الفاظ خدا چی میگه لیس بامانیهم ولا امانیکم ایدا امانی یعنی دا ارزوانی کی تو دا ارزوای تو بخشو دا خدا عمل را مفهمه من یعمل سوءا یجز به هر کس گناه کنه مینگرنه سوره زلزال تمام مخوری فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره ومن یعمل مثقال ذره شرا یره تو که خدا چی میگه برادر غور کنید چی خدا میگه تو یک ذره گناه کنی نمیگه عذاب چی میگه چی میگه ومن یعمل مثقال ذره شرا یره اگر تو یک ذره گناه کنی گناه را میگردی عذاب چی نمیگه خدا میگه ما تو اکسترا عذاب نم خودی عمل تو نشان میده و عذاب القبر تمام عمل خود موه خدا میگه ما تو سزا داده میتن لیکن ما تو فعلا عمل تو نشان میده عمل بسیار خطرناک دی خلاصه قرآن پور است خدا میگه صرف عمل اهل بیت وقتی که ایمان را تعریف من آخری جمله های مجلس بارها اهل بیت وقتی که تعریف منه یک شخص ما منی نیج البلاغه است در خدمت مولای ممایم که مگه یا امیر المؤمنین مر نصیحت کو تو امام چقدر زیبا نصیحت نه مگه یا امیر المؤمنین مر نصیحت کو امام علیه السلام مگه تو اوش کو واشه ازو آدمان نواشی که بغیر عمل امید نجات داره اوش تو باشه ازو آدم این چی مرجیه نباشه که بغیر عمل امید نجات داره همچین چیزی نی اگر بغیر عمل امید اول خدا مور نجات دیده مخو معصومی دیگه پیامبر را اول خدا بغیر عمل پیامبر برایش نمازی شب لا واجب بود برای از موستو که نماز شب واجب نی برای پیامبر اکرم نمازی شب واجب بود اگر بغیر عمل امید اول خدا پیامبر خور معاف مکرد از عمل لیکن تو که منی قرآن چی بود پیامبر را هم گفتن که اگر واقعی نجیب الفاظ تو که خدا چطور آدمی بیعمل را چطور بچ شمای پیامبر خو معصومه خدا منی قرآن چی میگه پیامبر را میگه اگر در مقام عمل بر قوانین از من این در سوره مدثر است در آخرین آیه 29 سپاره خدا پیامبر را میگه که اگر در سلسله عمل بر قوانین دین تو یک قطره اگر سستی کنی ما تو را که دست راست خو میگرم یعنی که قبضه قدرت خو میگرم و شهرگی حیات تو رو میزم گردن تو قلم خدا گواهی اگر خدا می لفظار منی قرآن نگفته بود مومیتا نیسی دواری پیامبر میگر بودی او خو معصومه دیگه یعنی شما کی میخواید اهمیت عمل را بفهمید خدا چی میگه پیامبر را میگه وقت کردیم در سوره مدثر آخرین آیات را ترجمه شتوخی منی 29 سپاره خدا میگه که ای پیامبر اگر در مقام عمل بری قوانین از ما تو هم کوتاهی کنی تو قبضه قدرت خو میگرم ثم لقطعنا منه الوتین ما وتین است تو را اشاره به حیات تو قطع منو و هیچ کس بسور مدد تو نمید خدا میگه در سلسله عمل ما کس را شانس نمید لذایی که ما باید واقعی طرف عمل باید شیطان را در هر دو سلسله ناکام کنی یک از علمای مصر در نام ابوالفرج اصفهانی خوب کتاب داره درباره این هم ده من ایزو کتاب خوردم و یک دفعه جای یک شیعه کچن دنم دی مرجیان که همی فکری لیبرال رازاد خیالی داره که هر کارگن و خدا باشه تو کار نگد و فلانی و شراب مخره و ذاتی عمل ازویه اینی فکره را از او زمانه بوده رایشک نگره امامایی
دیگه این عالم مولکم اونا که در یک جایی بود یک شیعه محیط اهل‌بیت که آدمی سمجدار بود فهمیدار بود او طرفش چند دنه مرجعه بود دنه افتنمی آزاد خیلی خوب فری استایل باش صحیح است هر کار کردی خدا بزرگ است خدا مو بخشه خدا را چیه محتام را دبیش رایی کنه یک ماتم کو تمام چیزا کلیر است یک ناریه داری دی بالکل سیده دبیش واجب موشه برای اینی گواره این بیس مکتوخ ایمان بغیر عمل نموشه اونا مفنا ایمان دنبالش خار تو خدا رمان کو پیامبر رمان کو هر کار کی دل تو موشه بیس نه یک گنٹه دو گنٹه غریب این محیط به الوی دلیلا مې ضروري خلق خاناباد تو درباره خدا کی مئی مگی ایمان بغیر عمل خود تو کی زندگی مئی مگی ما تنا ایمان قبول نظر ما عمل را مفهم بچے بیل جمع کا دبیر اگر پیسہ شاٹ کا دبا چھ مگی بچے بیل نشان دی تو کنه داخل کری بیل یا نه عمل را مفهمی نه بچے تو خدا در مگی کی بغیر عمل اینا مان اخر شنا چی مشنا آخر شنا مگی بیای تمونی این دگلی استمشی آدم کیامات امزو پرسان منی کی اوچی موگا آیا ایمان بغیر عمل موشا یا بغیر عمل نموشا هر چی کیو گفت امور مان آجی غریبا منی خزبستی کی بیس کدب دوسرے گنٹا دوش مندشتا ایش یا تنائی کو اوج سے 4 نفر مرجع دوش مندشتا باش بیا امید خستا را ختم کنی موری دگلی استمشی ازی گلی هر کس کیامات هر چی کی اونمو فایستا کرد باز اونمو گا بیا آخیره بیس ختم گفتاییه حال نرف منی گلی استشو کی تو خنازول اکیمه کم دیر استشن کی دید نزون یک دانه دبور باز ما شیعه خدایا کار خراب شد دیگه دبور باز کو مرستایی رزون هر دیگه خدای خود تو کمک تاپ دبور باز ازو زمان بودو قرار دبوری اکلیفتا درم نعمت اینام کو منی خمی خلاصه پنچایت را کدام می فیصله که هر چی که او گفت هر آدم آمد هر چی گفت اون مو آخری گفت دیگه اون که دیدی شیعه بیچاره سر گرفتش خدایا لی باید دوکه سر دیگه حالو که نزدیک آمد خیر بازی خدا بزرگ دعا کرد گفت که تو خیلی تمنیم از دوسری گنٹه بیس موشا ما مگم که ایمان بغیر عمل نموشا اینا مگانا عمل کردی نکردی ایمان کافیه حالو دنگور باز مفراش چی بگی گفت مغز ما موگا کی گوست تو سایه همیشیار موگا مغز ما موگا ای جمله ازویه مغز ما موگا کی گوست تو سایه ایمان بغیر عمل نموشه لیکن شیوت پرستی ما موگا کی گوست نا سایه چون مستی مو ایلی مستی بیا ایلی لذت پرستی ایلی گناه و خرمستی از نظر گناه کی تو اون شیطنت گب از ناس یان فری استایل باش ایمان باش هر کارمونی کن لیکن عقل مرغا وستو صحیح واقعا به زونه مشه دیگه مامای مو زیاد تاکید کرده مولای کائنات علی ابن ابی طالب علیه السلام صلی علی محمد و آل محمد گردنی تمام مربستانونه امام علیه السلام موگه که برای شما واجب است که قبل از اینکه آدمای منحرف به فکری اولادای شما را فکری جوانای شما را خراب کنه اینا را که علم از ما منور کنه این بسیار سنگین گوه که امام چی موگه بسیار تاکید این پورا کچا چپچر ہے لیکن ضروری بود که ما خبر شونی که شیطان دهی رنگا چطور دیگر را برباد کرد عیسائیات تو خیننال عیسائیان آفیشلی پورا دین چینا برباد شد مو خباز الحمدللہ مکتب اهل‌بیت است که اسلامی حقیقی رو دفاع مونه مو کی موگی مکتب اهل‌بیت اسلامی حقیقی مو دیگه اسلام چی موگا بیل موگا حاکمای وقت اگر منی لایف هم با یار کارکنه او صحیح ہے همو اسلامی حقیقی ہے یا مو کی مو از معصوم تا از اهل‌بیت تا را مو داسانی ماننا اگر مجتهد امان مونی چون فعلا امام مونی گناه اون طرف پورا دین شناخت مگار چی گناه مونی بیا آخر چی کم مر پیسہ بھی بس ما گناہی کرمو بخشو نا آفیشلی بھی رنگای مذہب شنا منی چرچائی شنا کی گوری انتا کیبین جو ہے کیبین بس اینجی پرده اینجی معالیم شنا میشنا او لبا او نفر میشنا بس یہ پشتی پرده یا پشتی دو
دیوار مگر کی یہ ہفتہ کدم نامرادیار کری بزوم گمائنی تک چندنا دوزدم بزی حساب نہ وہ چندنا چیزا شراب خوردی چندنا رام خوردی چندنا دوزی حساب نہ آخر چمگا اینی خصموش یا گزار بھی دی تمام بخشی رہے پورا مذہب آفیشلی برباد شد باور کنی حقیقتا نمیدن منی چرچائی شنا اگر رفتی بس تو که تا کیبینا است مخصوص جای وزیر عوامو پریس تا زنا میشنه یعنی با استلالی بزنا میشنه اون لبا امو گناهگار میشنه بس مثلا موقع یه هفته ما چی چون اونا هفته مورا منی چرد یہ خزموئے کہ مو الحمدللہ روز سے چه منی مسجد مائی اونا از یہ هفته دیگه هفته اگوی شیعت من آباد بزو کم خرچه زو زیاده دیگه گناهی زیاده و زیاد حساب از نوشن دباره ایک دنیز ناستا که مگا مای میشنم مگا چند شدو مگا خلاصه اینی گناهار کدوم گناهار فلان بزاخر چی حساب نه مگا $70 میشن مزور $900 میده مگا خود سیشی واپس میده بازی 300 زنا پیسه چینج نداره مگا لا چین بورونو لبچندنه دو دیگه بده پیسه برابر شد سی 80 90 مو 900 پورا شد ورچند دو دیگه بده یعنی آفیشلی خراب کرد برادرها این اهمیت یزی مکتب را بفهمید که چطور اسلام را واقعا حفظ کرد اگر واقعا امام حسین نمو بود باور که پورا برباد شده بود اسلام چنان که عالم دیگه جاگه برباد است عالم اونو گبار بود اینی مکتب است که حفظ کرده اسلامی حقیقی اسلامی عمل را اسلامی پاکیزگی را اسلامی عرفانی را اسلامی دل را علمی مکتب حفظ کرده خدا تمام از مورا نگهبانه یزیدین قرار بده دیگه وقت شمار نگرم چند جمله مسائل شبای درس گرفتن است این مصیبت های اهل بیت خودشی برای از مو یک درس است ابوالفضل عباس علیه السلام امشاو نسبت دارد امام حضرت ابوالفضل چقدر تابع بود چقدر تربیت شده امام حسین علیه السلام امام حسین در عمر خود نزدیکای 30 سال کلانتر بود از عباس کرد و همزو خاطر ابوالفضل عباس بسیار زیاد احترام میکرد مانند پدر خو احترام میکرد و میشناسیدن که امام وقت از ماست و ابوالفضل عباس کسی بود که در طفولیت و در لمحه شهادت خو مولای کائنات دست نازنین زیر در دست امام حسین دادن عباس تربیت شیمی تر شده بود که برای امام حسین فداکاری کنه عاشق امام حسین بود بیخی زیاد احترام میکرد هیچ وقت کنار امام حسین قدم نمیزد همیشه از امام حسین چند قدم پس را رفت و همزی وجه بود که چون خیلی ادب داشت خیلی با معرفت بود امام حسین بسیار دوست داشت بسیار شجاع بود ابوالفضل عباس شجاعتی پدری منیشی وجود داشت و روز عاشورا مو کسی که سهاره دل امام حسین بود ابوالفضل عباس تو خیلی واقعا ازاداره چی مقام داشته بود چی شجاعت داشته بود ابوالفضل عباس چی غیرت داشته بود که امام حسین دیگر اجازه جنگ میداد لیکن ابوالفضل عباس را تا آخری لمحه پیش میداد چرا مگر تو سهاره قلبی از ماست عباس تو که است خیال ما از طرف خیمه ها جمع است ای عباس تو تاکی تو است طفلها در قراری خواهم ورد عباس تو تا است سکینه و کلثوم و زینب دلهایشان قرار دارد اما عصر عاشورا شده ابوالفضل عباس دیگه تنها مانده دلش تنگ است برای سپاهی هایشی تمام رفتن قاسم رفته علی اکبر رفته تمامی جوانای هاشم سی برار عباس هم رفته ما یا چند دفعه خدمتی مولا یا امام حسین اجازه جنگ دیدی امام حسین این طورنن عباس را یک لشکر حساب مونه یک قدر روی عباس حساب مونه وقتی عباس ما اجازه جنگ طلب مونه امام حسین مگای عباس اگر تو بوری لشکر از ما متفرق موشه لشکر از بین موره
چند بار آخر عباس مگا ای مولا جان دیگه او لشکری نمانده که ما سالاری از ما چی بودم. ای مولا سپاهی های از ما در کنار نهر فرات انتظاری از مرمونن. امام بازم اجازه نمیده. ابوالفضل عباس ناراحت شده. ما یک طرف یزو خیمه، یک خیمه بود که من یزو فقط مشکیزه ها اجتماع شد، اما هیچ مشکیزه او نداشت. یک وقتی من یزو خیمه داخل مشنه میگردند، سکینه و دیگر طفلها خود را روی مشکهای خشکیدن دختن تا که تشنگی خود را کم تسلی بیدن. دل عباس موسوزه، سکینه را در بغل میگیره. سکینه در زو طفولیت و مگاهی امو جان اگر دو قطره آب برای از ما بیدی. دل عباس از آرزوی سکینه شاد مشه. عباس آرزوی سکینه را در بغل گرفته میره مگه دختری نازدانه. بیا پدر خوربوگی که مر اجازه بیده برای دعا بیرون. امام حسین در سفارش سکینه عباس را اجازه جنگ میده. عباس را مگه عباس سکینه را ورده تو را اجازه میدم برای طفلها آب بیاری، اما قبل از رفتن برو از زینب کبرا که برای تو مادری کرده از زینب کبرا هم الوداع کو. عباس ما مانندی غلام در دروازه خیمه زینب ایستاده مشای خواهر جان برادر خو اجازه رفتن بدی. زینب کبرا گریشی بلند مشه مگه عباس بیا در خیمه من تو را در نگاه های سیر برای آخرین بار نگاه کنم. بیا در پالوی ما بیشی. عباس میشنه منی خیمه زینب مگه عباس وقتی حسین تو اجازه جنگ داده دیگه ما معنی شده نمیتونم. عباس یک واقعه ده یاد مامایا. عباس یک روزی بود ما در کوفه بودم، ایام جوانی ما بود. یک روز پدر امیر المؤمنین در خانه آمد. وقتی نگاهایش بری بازوهای ما افتاد، بازوهای مربوطه داد و زار و قطار در حال گریه شد. ما گفتم ای بابا جان وقتی پدرها دخترای جوان خور نگاه منن دل چنا شاد مشه، اما شما بازوهای مربوطه داده گریه کنین چی ماجرای مگه عباس. پدر من گفته ای زینب یک روزی ما یکی نمی شهر کوفه اما تو نمانند یک اسیر من ازی شهر داخل بشی بری بازوهای از تو رسیا بسته ای زمینه چادر از تو گرفته برای تو روزی المغرب شده در او گریه منم. زینب روزی عاشورا مگه عباس ما باور نموشد که یک روز به او خواهر که برادر مانند عباس داشته باشه کی جرأت میکنه چادر از او بگیره، کی جرأت میکنه بازوهای از او رسی بسته کنه. اما عباس امروز که میخوایی طرفی قتلگاه بوری دیگه باور مشده که ای زینب روزای اسیری رسیده، ای زینب روزای در بدری رسیده. عباس برموشه در دیست و مشکیزه آب را میگره. لشکر یزید صف کشیده رو بروی عباس، اما ای شیر دلاور چنانی در تیزی موره که هیچ ملون رای عباس را گرفته نمیتنه. ما یمنی نهر فرات داخل موشه تا زانوها پایش منی نهر فرات موره. ای قدر تشنه شده جنگ کده 3 روز تشنه یک لحظه خیال شمایه که عباس آبی گوارای تشنگی خورا خاموش کو در دیستای خون آو را میگره. اما ای جمله های لشکر یزید مگه وقتی عباس در دیستای خو آو را میگره فذکر اتش الحسین مگه عباس ای رسم وفانیه که آقای تو تشنه باشه و تو سیراب شونی. ای تشنه دهن صفایی آو را دوباره در آبی فرات میندازه مشکیزه را پر منه و بسیار در خوشی طرف خیمه ها روانه موشه. اما میگرنه لشکر یزید را بسته کده. ناچار عباس از رایی که درخته بوده از او را طرف خیمه ها روانه موشه. اما ملعونه یک جای کمین منن، یک از ملعونه یک بازوی عباس را قلم منه. عباس مشکیزه را دیگه بازویش میگره مگه ملعونه اگر دیستی راستی عباس را قلم منین عباس بلده که دیستی شب قلم را بگیره که دیستی شب خو مشکیزه را بگیره.
عباس رئی است دیگه ملعونا روبروی عباس میند سنگ باران را شروع منند تیر باران را شروع منند یک ملعون ما دست دومی عباس را قلم منه دزی اسنایه که عباس دا مشکلی مشکیزه را کد دهن خو گرفته که دو تیر مایه یک تیر دا سینه عباس و تیر دوم دا مشکیزه سکینه تمامی او روی زمین دیگه او امید عباس دا ناامیدی تبدیل مشه ای اسنایی که هرمانه ملعون اول تیر رکیده الیسر زده و تیر را دا کمان میله نشانه میگره ای تیر دوم ای تیر شوبه مایه دا چیمی عباس مخره دیگه عباس نمیتونه خود را روی اسب نگاه کنه ای ازادارا او سپاهی که دو دست نداشته باشه او سپاهی که سینهش زخمیه او سپاهی که شمایش تیر شوبه خورده چطور خود را نگاه کنه مایه طرف زمین ای جایی که صدای امام زمان بلند مشه مگای ازادارا خبر نداریم که اموی عباس وقتی از روی اسب روی زمین افتاد هر شهیدی که مفتید که دستای خود را سهاره میداد اما اموی از ما دست بدن نداشت که روی خود زمین کربلا خورد او تیرایی که در سینهش خورده بود در سینهش پیوست شد ای جایی بود که عباس آواز داد یا اخا ادرک اخا یا ای حسین ای برادر حسین بیا عباسی از تو امام حسین تا صدای عباس را میشنوه مانند یک خواب خود را میکسندنه اما یک وقتی رسیده که یک شیمی عباس خون گرفته شیمی دومش تیر گرفته عباس ناراحته امام حسین ای برادر حسین اگر دست بدن میداشت هیچ وقت شما را تکلیف نمیدادم اول نفری که وقتی در دنیا آمدم ای حسین ای مولا تو را زیارت کنم آخری نفر که از دنیا مورم میخواهی تو را زیارت کنم اما ای کاش بازو در بدن میداشتم میتونستم خونشیم خور صاف کنم ای حسین خونشیم مرصاف کو تا دیدار آخر کنم امام حسین که دست نازنین خود چیمی عباس را صاف منه عباس وقتی جمال حسین را میدرنه زار و قطار در گریه مشه امام حسین مگای عباس اون فرشته ها در استقبال استندن عباس اون مادر فاطمه زهرا در استقبال کندن عباس فاطمه زهرا تو را فرزند خطاب منه چرا گریه منی چرا ناراحت منی ناراحت عباس مگای مولا ما بری غربت و تنهایی از تو در ہوگی عباس مگای مولا حسین تو آرزو دارم ای آرزوی می است که لاش ما طرفی خیمه ها نبرد لاش مردمین چه میتونه لاشی که امام حسین طرفی خیمه ها نبود امام حسین از فرمایش عباس بلند مشه اما هر کاری منه بلند شده نمیتونه از صدمه کمر حسین خم شده آواز حسین بلند مشه الان انکسر ظهری صدمه عباس برای حسین بسیار سنگینه علم را گرفته مایه طرفی خیمه ها زینب ام کلثوم استاده سکینه نازدانه طفل ها را گرفته استاده که اموی معاد میده اما میدرنه حسین سرشی طرفی زمین دلی سایشی علم شکسته سکینه پیش مایه ای بابا جان او نمیخوایم اموی ما کجایه از شدت خم امام حسین نمیتونه گپ بزنه مایه من خیمه عباس خیمه را در زمین میزنه و در این زمان